خب سلام دوستان، صدای من خوب هستش؟ صدای منو دارید؟ خب مرسی. ما شروع میکنیم. این در واقع اولین جلسه کلاس حل تمرین گروه دوم درس نظریه زبان ها و ماشین های دکتر خزاییه. همونطور که میدونید کلاس های حل تمرین این درس تو دو گروه برگزار میشه. یک گروه که گروه اول هستن دوشنبه ها برگزار میشه که آقای الماسی هستن. یک گروه هم گروه دوم هستن که من در خدمتتون هستم و آقای شایان طاهری جم، که کلاسامون به صورت یک هفته در میون من هستم و شایان. و به این ترتیب حالا شما اگه یه موقعی دوشنبه مثلا نمیتونستید شرکت کنید تو کلاس های حل تمرین، میتونید پنجشنبه شرکت کنید، یا اگه مثلا دوست دارید میتونید جفتشون رو شرکت کنید، ولی مباحثی که کاور میشه توی این دو گروه یکسان هستش. خب تا دوستان جمع بشن من یک سری یادآوری داشته باشم از مفاهیم اولیه و فاندامنتالی که تو این درس بهش نیاز داریم. همونطور که میدونید رشته رو ما بهش میگیم، یه رشته در واقع تعریفش اینجوری که دنباله متناهی. من چیزای خیلی مهم اولش نمیگم تا بچه‌ها جمع شن، چون دونه دونه دارم میام. دنباله متناهی از سمبل‌های داخل الف. و زبان توی این درس مجموعه ای از رشته ها. خب دو تا چیزی که مهمه و بعضا بعض موقع اشتباه میشه متوجه، چون بچه ها دارن اضافه میشن، من هی تونتون سفر رو عوض میکنم، میرم اکسپت میکنم و دوباره برم. این دوتا خب جنسشون متفاوته. این رشته دنباله متناهی از سمبول های یه مجموعه از در واقع رشته های. پس در واقع اگه یکی به شما بگه یه زبانی دارم که توش مثلا اپسیلون هست با زبان توهی، اینا دوتا چیزه. آره داشتم میگفتم این که مثلا یه نفر به شما بگه یه رشته هستش مثلا رشته اپسیلون با یه این رشته است دیگه، خب جنسش رشته است، و یه زبانی که داخل این زبانه توش اپسیلون فقط وجود داره، یعنی چیزی وجود داره، اینا با هم متفاوته. این رشته است، این زبانه، خب از جنس این مجموعه است، جنس این دنباله ای از مجموعه. خب حالا مثلا دو تا زبان که بخوایم ببینیم، دو تا زبان خیلی ساده، این که مثلا زبانی که توش اپسیلون خالی هستش با زبانی که هیچی توش نیست، خب اینا با هم متفاوتن، اینا حتما در نظر بگیرید. خب اگه مثلا من بخوام برای اولی یه اتوماتون متناهی بکشم یا DFA بکشم، DFA من به این شکل میشه که استارت استیتش اینه که هیچی نمیخواد بپذیر، به محض اینکه هر، چون اینم بگم که الف با رو من معمولا به صورت دیفالت 0 و 1 میگیرم، اگرم یه موقعی جایی به شما نگفتن یا الف با اینه معمولا یا آ و بیه. خب این زبان L1 اگه اسمشو بزنیم، اسم اینو بزنیم L2، این زبان DFA متناظرش میشه چی؟ میشه هرچند این در واقع DFA نیست، این یک پریزنتیشن، یک بازنمایی از DFA که در واقع بهش میگن ترانزیشن گراف. حالا فعلا اونجوری ریز نمیشیم، و این در واقع DFA متناظر این زبانه. 0 و 1 اینجا هم 0 و 1. خب ولی برای این چی؟ برای L2 اگه من بخوام DFA بکشم، یه دونه استیت میذارم براش Q0 و 0 و 1 هم هر اتفاقی بیفته دوباره به خودش برگرده. اگه دقت کنید اینا، این فلش کوچیکی میذارم میدونید
در واقع حالت آغازینه. اگه دقت بکنید توی این اولیه، توی این ماشین M1، هر چیزی که من ببینم، هر رشته‌ای که من ببینم، اولش یا صفر یا یک با توجه به اینکه الفبای من صفر یا یک، و بعدش به محض اینکه اولین چیزو دیدم میام توی حالت Q1 و اونجا هر اتفاقی بیفته، چه صفر باشه چه یک، تو همونجا میمونم. پس این در واقع ماشین M1 زبانی که میپذیره، زبانی که فقط شامل رشته اپسیلون یا رشته به طول صفر هستش. ولی این چی؟ این که زبانش تویی هستش، این هیچ رشته‌ای رو نمیپذیره، یعنی که اپسیلون هم باشه نمیپذیره یا هر چیز دیگه هم باشه نمیپذیره. بین این دوتا حتما تفاوت بذارید و این از فاندامنتال. حالا میخوایم بریم سراغ چیزای جدی‌تر، چون که فکر می‌کنم دیگه بچه‌ها به اندازه کافی اومدن، کسی هم نیست دیگه من بخوام قبول بکنم. خب حالا من همونطور که یه اشاره کوچیکی هم کردم، یه DFA دوباره اینجا میکشم، این حالت آغازی نشه. احتمالا دیگه میدونید دیگه این استیت های که یه دونه دایره ایه، خب استیت های عادی اینا، استیت فاینال اینا که 100% میدونید. من میخوام ببینم در واقع این DFA چه زبانی رو داره توصیف میکنه. من میگم دوباره تاکید میکنم که DFA در واقع DFA یک پریزنتیشن از زبان منظمه، یعنی ما یه زبان داریم، زبان L، که این زبان مثلا تو دستبندی چامسکی ما میگیریم مثلا زبان منظمه، و بعد ما این رو با ترانزیشن گراف داریم نشون میدیم. پس این چیزی که اینجا هستش، حالا من میگم DFA، این DFA در واقع حالت عامیانه میگم، یعنی دقیق نیستش. DFA تعریف داره، تعریفش اینه که یه پنج تایی که من حالا میگم این پنج تایی شامل چینه، شما میدونید خودتون تعریفشو تو کلاس دیدید. ولی این چی؟ این ترانزیشن گرافه. ترانزیشن گراف هم برای چی بهش میگن ترانزیشن گراف؟ چون که مثلا این یاله نقش ترانزیشن رو داره. خب اینجا در واقع این اینپوت من، این DFA در واقع، حالا دقیق DFA هم اینجا بنویسم که خود DFA این یه پنجتاییه دیگه، اینو من در حد یادآوری میگم، پنجتاییه که شامل این مجموعه حالت های این الفبا که مجموعه سمبول های خود الفبا و این ترانزیشن فانکشن تابع انتقال منه، این حالت آغازین منه و این مجموعه ای از حالت هایی که ما بشیم حالات پایانی، که این F میدونید که این زیر مجموعه Qه و این DFA در واقع این ترانزیشن گرافه. ولی تو زبان عامیانه ما همجوری با هم صحبت میکنیم، تمرین حل میکنیم، من میگم این DFA کشیدم. چرا؟ چون که شما از این ترانزیشن گراف به راحتی میتونید برسید به تعریف فرمال خود DFA. حالا DFA یه در واقع اینپوتی داره که این اینپوته چیه؟ این اینپوت، اینپوتی که ما داریم، اینپوت A، این آه عضو الف با استاره. خب این الف با استار هم دیگه میگم اینا در حد یاداوریه دیگه، این الف با استار هم اینه که سمبولا رو هی با هم کانکاتینیشن میکنیم و یه نکته فقط کوچیکی که داره اینه که زیگما صفر رو ما میگیریم چیز دیگه، میگیریم اپسیلون، و به این ترتیب همیشه تو استارامون اپسیلون رو داریم یا رشته به طول صفر. خب حالا دی اف ای میاد چیکار میکنه؟ دی اف ای میاد زیگما استار رو به دو تا تیکه تقسیم میکنه، اونایی که اکسپتن و اونایی که ریجکتن. اکسپت و ریجکت یعنی چی؟ اکسپت و ریجکت، خب اینجوری که شما رشته رو که میدید به در واقع این DFA که اینجا من کشیدم، این رشته رو شروع میکنه به خوردن، مثلا اولش صفره، بعد مثلا دوباره صفره، بعد میره به یک و بعد دوباره مثلا صفر میاد، بعد دوباره یک میاد، در نهایت یا اینجا متوقف میشه که این عضو فاینال منه، یا تو این دوتا متوقف میشه که این عضو نیست تو فاینال. خب فاینال استیت های من توشون نیستش. در نتیجه این DFA داره چیکار میکنه؟ داره زیگما استار رو به دوتا دسته تقسیم میکنه، به دسته اکسپت و به دسته ریجکت.
یعنی اونایی که ما توی دست اکسپت هستن ما بهشون میگیم عضو زبانمونن، مثلا عضو الن. اونایی که توی ریجکتن رو میگیم عضو ال نیستن. و یه ترمینولوژی هم که حتما با هم میخوایم فیکس بکنیم اینه که وقتی مثلا من میگم که ای دی اف ای، من میگم مثلا ماشین دی اف ای ام یک زبان آ رو میپذیرد، منظورم چیه؟ منظورم اینه که ال ام یک مساوی میشه با آ. خب این ال ام یک یعنی ماشینیو، یعنی ماشینیو که من اینجا کشیدم، دی اف ای که من اینجا کشیدم که در واقع این پنج تایی است، این ترانزیشن گرافشه، اینو زبانش که در نظر بگیرید این در واقع میشه آ. در واقع پس این ال ام یک، اگه من یه موقع گفتم ال ام ایکس مثلا، بدونید که منظورم چیه. و دیگه این که خب در حد یادآوری دیگه میدونید که ترانزیشن فانکشن رو ما میتونیم تو دی اف ای به شکل یک لوکاپ تیبل نشون بدیم، چون که متناهی حالتایی که پیش میاد، که اینجا اعضای زیگما هستن. زیگما هم که گفتم حالا فعلا دیفالت 0 و 1 میگیریم و اینجا حالتای ما. اگه من بخوام واسه همین دی اف ای آخریه اینجا فقط برای دستگرمی دلتاشو بکشم، دلتاش میشه این کیو 1 و کیو 0 من گذاشته بودم، نه کیو 1 و کیو 2 کیو 3 که من چی میگم؟ میگم اگه چون چه جوریه، نگاه کنید تاب دلتا میدونید که از کیو زب در زیگما میره به کیو، یعنی چی؟ یعنی یه دونه حالت و یک دونه سمبول میگیره. این سمبول آ من همینجوری گذاشتم آ، یعنی آ میتونه صرف یک مثلا باشه، و بعد به من یه دونه حالت داره مثلا این ایکس باشه، یه حالت داره برمیگرده. حالا کیو یک با صرف اینجا یه نگاه بکنید چجوری میشه، کیو یک با صرف دوباره میشه همون کیو یک، این ور اگه نگاه کنید با یک میشه مثلا کیو دو، به همین ترتیب اینا مثلا پر میشن دیگه، این کیو یک و دیگه اینا رو خیلی راحت پر کردنش در حد یادآوری خوب بود. خب اینا که همش ترمینولوژی و در واقع آشنایی دوباره شما بود با اون مفاهیم اولی. یه سری سوال پرسیدن، یه لطف بفرمایید تفاوت دلتا و دلتا هات رو بگید. حتما حتما، اتفاقا یکی از مهمترین چیزهایی که وجود داره تو این درس استفاده مکرر شما از دلتا هاته. من دلتا هات رو حتما میگم. ببینید دل این دلتا در حد اینکه فقط الان اینجا جواب بدم و بعد ریز بشیم بعدن توش، این دلتا هات. دلتا ای نگاه کنید یه تابعیه که از کیو که اون استیت های ما و الف با میره به کیو بزرگ، که یعنی یه دونه داره چیز میگیره، یه حالتی رو میگیره مثلا کیو ایکس، یه دونه سمبولی رو میگیره مثلا آ، و بعد یه حالتی به عنوان کیو ایگرگ برمیگردونه. ولی دلتا هات چیه؟ دلتا هات تعمیم دلتا. همچنان اینجا ما کیو رو داریم، ولی اگر نگاه کنید اینجا من دیگه سمبول نمیبینم. اینجا من چی میبینم؟ اینجا من دارم یه رشته میبینم. رشته رو من اینجا برای اینکه ترمینولوژیمون فیکس باشه، شما هم خوندید ولی گفتم دیگه، دنباله ای از اون سمبول ها، یه رشته میگیره و چیزی که به من میده کیوه. خب یعنی یه استیت برمیگردونه. اتفاقی که میفته به صورت شهودی توی دلتا هات اینه که یه رشته رو ما بهش میدیم و انتظارمون اینه که ببینیم کجا این رشته رو اگه این ماشین بخوره کجا متوقف میشه. اینو من رو لیزر گذاشتم. آره یعنی من اگه دلتا هات مثلا یه رشته رو بدم، اینطوریه که میاد قشنگ انگار داره اینو اجرا میکنه روی این و به صورت بازگشتی، و بعد جوابی که من میده اینه که کجا داره متوقف میشه اون چیز من، اون ماشین من بعد از خوردن فلان رشته کجا داره متوقف میشه. ولی این در حد اینکه جوابو الان بدم. بعد که تو این جلسه یکی از مهمترین کارهایی که داریم اینه که استقرا ببینیم، اینکه بتونیم اثبات بکنیم زبان ماشین برابر با زبان توصیفیه که به ما دادن. و الحاق هر چیزی با زیگما استار بخونم رفتش، ببخشید، الحاق هر چیزی با زیگما استار خود زیگما استار میشه. بله این خب روشنه. به خاطر چی؟ به خاطر اینکه زیگما استار میشه همه رشته های من. خب حالا شما هر رشته ممکنه رو، هر رشته که دلتون میخواد، با این اگر
نه نه لزوما اینطوری نیستش. نه ببخشید من گفتم بله. زیگما استار رو اگر ما با یه رشته الحاق بکنیم، اگه بگم مثلا یه مجموعه، زیگما استار خودش مجموعه است خب، و اگه من اینو با یه رشته بخوام الحاق بکنم، به همه اون رشته ها یه دونه دابلیو داره اضافه میشه، یعنی اپسیلون دابلیو رو دارم دیگه. مثلا اگه الف بام 0 و 1 باشه، مثلا 0 و دابلیو رو دارم، 1 و دابلیو رو دارم، به همین ترتیب همه رشته هایی که من دارم آخرشون یه دونه دابلیو هستش. خب حالا اگه مثلا من بخوام اینو بزرگ بکنم، مثلا بگم W باشه، مثلا زدم باشه، اتفاقی که میفته اینه که یا میشه دیگه. اگه من زیگما استار رو کانکت بکنم با W و زد، اتفاقی که میفته اینه که هر رشته من یا داره یا تش W یا اینکه تش زده. خب به این ترتیب. نه ببخشید من گفتم یه لحظه، بله الان نگاه کردم دیدم نه. سوالتون رو به خوبی جواب دادم یا نه آی نیما؟ حالا مهمترین کارهایی که ما میخوایم بکنیم اینجا اینه که برابریه. یه توصیف نکن، یه توصیف به شما میدن، یه توصیف از زبان به شما میدن، مثلا میگن الی که دابلیو هایی که عضو زیگما استار هستن، که این دابلیو مثلا اندازش که میذارن اینجا زوجه مثلا. این یه توصیفه دیگه خب، یه توصیف یه زبانه. و بعد مثلا میگن دی اف ای متناظرش رو شما بیا بکش. بعد شما میای یه دونه اینجا مثلا یه دونه استیت میذاری، یه دونه هم اینجا میذاری، بعد این مثلا با 0 و 1 میاد اینجا، این مثلا استیت نهایی میکنی، اینم با 0 و 1 دوباره برمیگرده مثلا اینجا، یه همچین چیزی میکشی. اتفاقی که میفته اینه که خب اون طرف از شما میپرسه که چرا میگه که این با این چرا برابره، این اگه اسمش ام 1 چرا ال ام 1 مساوی با ال. خب اینجا بعد شما بتونید اثبات بکنید و اثباتش خب با استقرا. ولی برای اینکه ما استقرا بزنیم، همونطور که یه سوال خیلی خیلی عالی پرسیدین و راجع به دلتا هات پرسیدین، دلتا هات خیلی به ما کمک میکنه تو استقرا. اگه خونده باشید و سر کلاس خوب توجه کرده باشید، دیدید که دلتا هات در واقع یه تعریف بازگشتی داره. وقتی این چیزا که تعریف بازگشتی دارن خیلی به ما کمک میکنن واسه اینکه بتونیم استقرا بزنیم. و خب قبل از اون یه چیز خیلی مهم که دیگه در حد یادآوری نیستش، اینو میخوام حتما با دقت در واقع بهش گوش بکنید، اینه که ما چه موقع میگیم که رشته فلان توسط این ماشین پذیرفته شده، و بخوایم به صورت دقیق اگه بگیم، به صورت دقیق اگه بخوایم به صورت دقیق بگیم، اینطوریه که ما میگیم برای هر آی که کوچکتر مساوی مثلا 0 1، حالا فرقی نداره از 0 و 1 ولی خب حالا که این دابلیو آیا عضو زیگمان، خب این میدونید دیگه سمبوله دیگه، یعنی وقتی من میگم دابلیو آیا عضو زیگمان، سمبوله، رشته نیستش. رشته دابلیو مساویه با دابلیو 1 W2، چون که من دارم به صورت دنباله می نیستم دیگه، ویرگولاش هم نمیذارم، W3 W4 تا WN. خب اینو ما میگیم M، میگیم M1 یا M مثلا رشته W را میپذیرد اگر دنباله ای از حالت ها به شکل R1 R2 R1 بگیرم، بذار R0 بگیرم، اون Q0 R0 R1 تا R n منهای 1. خب این عضو کیو بزرگ وجود داشته باشد، خب دنباله از حالت ها به شکل فلان،
من شاید مثلا این N و 0 و 1 و اینا رو بعدم جلوتر ببینم جای اشتباه میشه عوض کنم، وجود داشته باشد که سه تا شرط برقرار باشه که یک R0 من مساوی باشه با Q0، یعنی حالت آغازین. خب یادتونه که اینجا من تو تعریف DFA حالت آغازین داشتم دیگه، اینجا این Q0 حالت آغازین. خب دو، این خیلی مهمه، این مهمترین قسمتش اینه، RI مساوی باشه با دلتا اون حالت قبلیه، یعنی اگه من RI باشم حالت قبلیه میشه RI منهای 1 آره، و WI آره دیگه، اگه R1 بشه این تا N درسته، این مساوی باشه با RI درست. یعنی چی؟ یعنی R1، خب R1 چجوریه؟ R1 اینجوریه که R0 رو من دارم، خب میام R0 که همون حالت آغازینمه با W1 اولین نماد این اولین سمبول این رشته میام میبینم نتیجهش چیه، این بعد بشه R1. خب پس R1 اینجا میشه R1 منهای 1 R0 دلتاش رو اعمال کنم روی W I که هم متناظرش آره دقیقا، ولی خب آی من اینجا دیگه میشه از یک دیگه آره، از یک همون بالا هم نوشته بودم آره، یک آی تا ان. و سومیش هم که خیلی راحت احتمالا میتونید حدس بزنید، خب بگید سومیش رو ببینم دنبال میکنید یا نه، بنویسید سومیش. سومین شرط رو نمیتونید حدس بزنید، خب خیلی خیلی چیز ساده ای. ببینید ما اینجا داریم چی رو نشون میدیم، داریم نشون میدیم که ببینم چی نوشتی. آفرین آفرین آره دقیقا دقیقا آفرین. خب خوبه دیگه میدونید، من دیگه توضیح نمیدم، یه لحظه نگران شد. این که آره N منهای 1 این عضو F باشه، خوبه اوکی. در واقع این چیزی که من اینجا دارم توصیف میکنم اون مسیری که توی DFA در واقع داره طی میشه، فقط این که من میگم یه مسیریه، شاید پیش خودتون فکر میکنید که این حرف شاید مشکل فنی داشته باشه از این نظر که ما میایم اینجا بعد دوباره دور میزنیم این چه مسیریه که مثلا توش عضو تکراری داره، ولی در واقعیت اینه که یه خود تخصصی بخوام بگم، حالا خیلی گیج نشید، فراموش کنید اگه خود گیج میشید، این حالت ها رو در زمان در نظر میگیریم، واسه همین اون گرافی که من دارم راجبش صحبت میکنم در واقع این گراف نیست، بلکه این که Q1 تو زمان صفر متفاوته با Q1 تو زمان مثلا دو، این حالا اگه میخواستیم بدونید، ولی خب هدف اینه که اون دنباله ای از حالت ها که ما این حالت ها رو میبینیم وقتی داریم یه رشته رو میخوریم، این رو بتونیم اینجا با R0 تا Rn منهای 1 نشون بدیم. آره دی این پس از این. حالا دلتا هست در واقع میاد کار ما رو اینجا راحت میکنه دیگه. این فقط اون LM هم من به صورت همجوری شفاهی گفتم، به صورت چیز بنویسم که حتما ترمینولوژی همون با هم یکسان باشه، ببخشید LM مساویه با همه W هایی که عضو زیگما استارن به شکلی که M اکسپت میکنه W رو. خب که این اینجا رو خودتون میدونید و دیدید که میتونیم اینو با دلتا هات جایگزین کنیم. اگه بخوام با دلتا هات جایگزینش کنم به من بگید که چی بنویسم؟ بنویسید برام. پارامترش رو بنویسید برام. منتظرم. یعنی دلتا هات رو نخوندید؟ یه چه جوریه؟ دیگه خوندید دیگه ها؟ دوباره بگم دلتا هات رو. آره دقیقا آفرین. چیز ساده و خیلی راحت. این که دلتا هات Q0 و W فقط ببینم چی نمیشه ادامه شو؟ هم درست نمیشه یا نه؟ خب چی؟ همین؟ همین رو بنویسم؟ یه چیزی کم داره. آی فرزام کرجی. آفرین. خب این عضو F باشه.
آره این در واقع این کاری که دلتا حت میکنه و شما خوندید سر کلاس و تو جزوه هم بوده و بعد بهش خوب نگاه میکردید، همین کاره که میاد این رو شبیه سازی میکنه. چجوری شبیه سازی میکنه؟ میاد دلتا حت، میگه دلتا حت، چرا من میگم تعریف صورت بازگشتیه؟ چون که میگه کیو ایکس و اپسیلون این بیسشه، این مساوی میشه با کیو ایکس، دلتا حت کیو ایکس و دابلیوی که تهش ایه مساویه با چی؟ به من بگید دلتا، دلتا دیگه من اینو وای نمیسم معلومه دیگه، دلتا دلتا حت کیو ایکسی که دابلیو رو، یعنی در واقع ماشین دی اف ای متنازیش که در نظر بگید دابلیو رو اول بخوره و بعد ما دلتا رو بیایم روی اون سمبل آخر اعمال بکنیم. و چیزی که من یادمه، آره دیگه همین دو، این دوتا رو من یادمه دیگه، حالا یه قسمت دیگه شو ننوشتم فقط در حد یادآوری بوده دیگه. خب حالا این از این. خب حالا بریم چیز کنیم، یه دونه یه زبان ببینیم و سعی کنیم براش ماشین چیز تعریف کنیم، ماشین دی اف ای تعریف بکنیم، در واقع ماشین دی اف ای، بعضی ما میگن فاینات اوتوماتون، ماشین متناهی الحالت، اینجور حرف. خب زبان منظمم یه تعریف من اینجا می نویسم، زبان منظم، زبان ال منظم است اگر دی اف ای با نام ام وجود داشته باشد که ال ام مساوی باشه با ال. خب این که چی؟ حالا من یه زبان اینجا می نویسم، میخوام که یه خود با هم دیگه فکر بکنیم، فقط یه خود سریع باید فکر بکنیم، چون که من حتما میخوام امروز استقرار رو بیشتر روش تمرکز کنیم، چون خیلی مهمه توی تمرین هایی که یه سری تمرین تکمیلی رو آماده کردم براتون و این تمرین های تکمیلی خیلی کمک میکنه بهتون که بتونید تمرین های اصلی رو انجام بدید. میدونید که باروم تمرین هم 15 نمره است و خیلی بالاه و بیشترین احتمال یکی از بیشترین ابزارهایی که بهش نیاز پیدا میکنید اثبات برابری زبان با ماشین در واقع متناهی الحالته، که اونجا استقرایی که میزنید خیلی مهم و اساسی هست. برای همین من میخوام بیشتر رو اونا زمان بذارم و خیلی صبر مثلا نمی کنم. خب L1 اینجوریه که W، ببینید من فقط یه چیز در حد کوتاه بگم، میدونید که هر چیزی که من بگیرم، هر مجموعه ای از نمادها بگیرم، این لزومن الفبا نیست. اینو میدونید؟ الان میدونید که این الفبا نیستش؟ بگید اگه نمیدونید بگید مثلا نمیدونم، اگه میدونیدم بگید میدونم. میدونید این چیزی که من جا نوشتم الفبا نیست یا نمیدونید؟ اگه میدونید نیست، چرا نیست؟ یه دلیلم بگید که من دیگه توضیح ندم. خب خود طول کشید. ببینید این الفبا نیستش، چون یکی از شرطهای مهم الفبا اینه که یه خاصیتیه، خاصیت مهم برای هر الفبا زیگما اینه که دو دنباله متناهی ساخته شده از زیگما برابرند اگر و تنها اگر که المان‌هایی که از آن، ببینم واقعا نگفتید، یه نگاه دیگه من بذارم، همشون باید تک سمبول باشن. دومی زیر رشته، آها آقای فرزام کرجی ایشون گفتش جواب. حالا من اینو سری میگم و یه چیز در حد این که چون خود طول کشی جواب بدین ببخشید، من دیگه حالا سری میگم اینو و بعد میریم سراغ چیز دیگه. آره آقای فرزام کرجی گفتن که چون اینجا این صفره در واقع پریفیکس اینه
و دو تا چیز متفاوت هستن که یکی پریفیکس دیگریه و این مشکل ایجاد میکنه و این باعث میشه که این الفبا نیست. الفبا نیست. حالا اینو من گفتم، این بنویسم اینو کامل، که المان هایی که از آن ساخته شده به ترتیب برابر باشند. ولی اینجا ما چی داریم؟ اینجا ما شما میدونید صفر و صفر این مساویه با صفر و صفره، خب، ولی این صفر و صفره، خب، ولی اینجوری صفر و صفر مخالفه با صفره. این نماده در واقع این عضو زیگما، این هم عضو زیگما، خب دوتا، و این هم عضو زیگما. اینجا ما از یه نماد استفاده کردیم، اینجا از دوتا نماد، خب، و مشکل این تعداد و اینا نیستش که مثلا لزوما تعدادشون و اینا، و مشکل اینه که این برابری رو در واقع ابهام توش ایجاد میکنه و این ابهام دلیلش اینه که این خاصیت حتما باید برای الفباتون برقرار یعنی این خاصیت برای مجموعه از سمبول ها باید برقرار باشه که بشه بهش گفت الفبا. این هم در حد اینکه یادآوری باشه. و این که خب آره دیگه، اینو من بهتون نشون دادم و اینکه آی کرجی هم گفتش چون که این پریفیکس اینه، این هم با این برابره با این حرفی که زدم. در واقع باید خاصیت پریفیکس فری داشته باشه. حالا نمیخوام خیلی ذهنتون رو شلوغ کنم با این چیز، با این اصطلاحات، ولی این رو حتما در نظر داشته باشید که الف با بودن اینجوری نیست که یه مش سمبل بردارید و بچینید کنار هم دیگه بشه الف با. خب حالا ما ال1 داریم، ببینم سوالی چیزی نیست. نه سوالی نیست. خب ما یه L1 داریم که این L1 رو اینجوری به ما دادن. توصیفی که به ما دادن از L1 اینجوریه که W هایی که عضو AOB استارن و یه نوتیشنی هستش خیلی استفاده میکنم، منم استفاده میکنم، حالا شما ببینید آشنا بشید باش. من یه دونه از این چی بهش میگید شما؟ هشتگ میگید؟ شارپ ساین میگید؟ از اینا میذارم، خب، بعد اندیسشو میام یه سمبول یا یه حتی رشته میگم. خب اینجا مینویسم آبی، خب، یعنی که تعداد آبی های چی؟ یه تابه است، تعداد آبی های این دابلیو. خب بعد اتفاقی میفته اینه که حالا اینم نمیذارم، پرانتزم نمیذارم، میگن این شارپ آبی دابلیو مساویه با شارپ بی آی دابلیو. خب این به من بگید به نظرتون با توجه به چیزایی که تا الان خوندید و حالا یه دوره کوچیک و یه سری ترمینولوژی ما هم دوره کردیم دیدیم، این به نظرتون منظم هست یا نیست؟ و اگه هست یا نیست دلیلتون هم بگید لطفا. میکروفونم باز کنید صحبت کنید، من خود احساس تنهایی بهم دست داد، هیچ صدایی نمیشنوم، فقط دارم میخونم. من منتظرم به نظرتون منظم هست یا نیست و برای اینکه منظمه یا نیست چه استدلالی دارید. بله بفهمیش نه آی حافظی، ببخشید اون هشتگ رو میخواستم بگم یه بار دیگه، میشه بگین منظورتون چیه؟ باشه باشه حتما. هشتگ یعنی که تعداد رخدادهای آبی. خب الان مثلا من اگه اینجا بنویسم آبی، این یه رشته است، خب این هشتگ آبیش، خب این مساوی میشه با یه دونه آبی اینجا دارید میبینید شما، میشه یک، تعداد رخداد آبی یکه اینجا، این میشه هشتگ. بعضی موقع این شکلی مینویسن، مثلا میگن W فلان، این زیر مینویسن مثلا آبی، یا مثلا میگن تعداد رخداد آبی رو بگید. معمولا حالا اینجا سمبول می نویسن، میگن مثلا تعداد رخداد آ رو بگید، اینجا دوه، خب کاردینالش دوه، بعد این مثلا تعمیمشو به صورت شاید خیلی همین جوری اومدن گفتن که این زیر رشته رو اگه ما بگیم تعداد رخدادش مثلا چه جوریه. و دقت کنید که اگه مثلا من اینجا 0 1 مثلا 10 یه جوری میخوام بگم که دوتا مثلا بشه،
میخوام بگم که این اینا لزوما اینطوری نیست که جدا بتونید از هم بکنید. رخداد یعنی که یه خود میتونید بیاد اینور مثلا یه چیز دیگه ببینید، اینجا آبی و بی آر و اینا رو میتونید جدا حساب کنید. حالا بگید من آی حافظ. فکر میکنم یه طوری مثل همون شمارش بی‌نهایته، برای همین نمیتونه رگولر لنگویج باشه، درست میگم؟ شمارش چون تعداد حالتمون، تعداد حالتمون یه طوری فاینایت نیستش عملا. چرا فکر میکنید تعداد حالتایی که وجود چون داره؟ ممکنه AB مثلا هر تعداد، هر تعداد باری تکرار بشه دیگه، و BA هم ممکنه به اندازه هر عدد طبیعی تکرار بشه، برای همین مثل اون حالتی که مثلا میخوایم تعداد صفر رو برابر باشه با تعداد یک، یه همچین حالتیه اسم کنم. آره میدونم چی میگی، ولی یه مشکلایی وجود داره تو استدلالت. الان مثلا تو میگی صفر N و یک N، این عضو نیست توی رگولار، درسته؟ خب رگولار نیستش واقعا. دلیل رگولار نبودنش اینه که ما حافظه‌ای که نیاز داریم برای اینکه بتونیم تشخیص بدیم اینو متناهی نیست. خب حافظه‌ای که نیاز داریم برای اینکه اینو تشخیص بدیم به این شکل نیستش که ما بتونیم مثلا 4 تا چراغ داشته باشیم، هر چی می‌بینیم بر اساس این 4 تا چراغ بگیم کدوم یکی از اینا هست و بعد تصمیم بگیریم که این چه جوریه. خب اینو آره، ولی در مورد این تو چرا فکر میکنی که اینو نمیشه با متناهی حالت توصیف کرد؟ حالا من راهنماییت بکنم که میشه اتفاقا، برخلاف ظاهر گول زنندش میتونم من اینو توصیف بکنم با فکر کنم 6-7 حالت، یعنی میتونم به قولی مثل، حالا خیلی ها میگن که حافظه گولدفیشا، حافظه این ماهی قرمزا ظاهرا اونقدر کوتاه نیست که خیلی ها فکر میکردن، جدیدن یه بررسی کردن دیدن حافظه‌شون خیلی هم بد نیست، ولی مثلا فرض کن که یه نفری که آلزایمر داره، آلزایمر مثلا بدی هم داره و چیزایی که میتونه به یاد داشته باشه صرفا روی مثلا 3 تا کارت داره، کارت مثلا 1 و 2 و 3 و یا مثلا تا 7 متناهی کارت داره، فقط با اینا میتونه فکر بکنه، هر چیزی که میبینه فقط یک کدوم از اینا دستشه و هیچ چیز دیگه یادش نمیاد از گذشته، داره رشته رو میخونه. خب مثلا توی این داره آ آ آ آ مثلا بی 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 نمیدونم آ اینا رو داره میخونه و هر لحظه میتونه یک کدوم از این کارت ها رو نگاه، یعنی یک کارت رو مثلا بذاره جلوش، هیچ کار دیگه ای نمیتونه بکنه. با این چجوری میشه اینو توصیف کرد؟ چجوری میشه که اینو به صورت یک زبان منظم بنویسیم؟ فکرت چیه؟ من دیگه حقیقتا ایده ای ندارم، نمیدونم. دوستان دیگه هم اگه ایده ای دارن بگن، که اگه نه من زودتر بگم که میگم به استقرا و اینا برسیم. ببینید همه چیز اونقدر مثلا همیشه اونقدر بدیهی نیستش که تصور میکنید و اینا. این خیلی راحت میشه واسه این DFA دا. چجوری ما میایم میگیم که رشتمون چجوری میتونه باشه؟ رشتمون میتونه مثلا با آ شروع بشه، آ بیاد جلو، بعد یه جا آها تموم بشه، بعد برسیم به بی، بعد یه سری بی وجود داره اینجا، بعد بیا تموم میشه میرسم به آ، مثلا هم یه آه بعد دوباره بیه، دوباره آه، بعد حالا میخوایم ببینیم که این عضو مثلا چیزمون هست یا نه، عضو دی اف ای مون هست یا نه. یه رشته همجوری واسه خودتون مثال بزنید ببینید میتونید یه کاری بکنید که با تعداد متناهی حالت تصمیم بگیرید که این عضو زبانتون هست یا نه. یه کلکی که خیلی وجود داره تو طراحی DFA اینه که بلاک بندی بکنید. خب این آهای پشت سر همون که میبینید توی حالت بمونید. خب به محض اینکه بی دیدید برید رو حالت بعدی. خب حالت بعدی رو مثلا من بلاک بعدی رو قرمز می‌نویسم. حالا دوباره به محض اینکه آ دیدید میرید دوباره توی حالت دیگه. خب و این نامتناهی حالت نمیشه. حالا میبینید این بلاک، این چون که من میخوام بهتون نشون بدم این رنگای قرمز و سبز و اینا نیاز به حافظه ای نداره که من بخوام اینا رو یه جای سیو بکنم و همون تعداد حالتای متناهی میشه این کار کرد. و این دوباره یه بلاک دیگه است که این از ب به آ و بعد اینو با سبز اینجوری. حالا من میگم چجوری اینو بشموریم؟ من میگم رخدادهای آبی مساوی با بی آ، هر موقعی که این اتفاق، که این اتفاقایی که فلش گذاشتم اینا که میفته اینا با هم برابر باشه.
یعنی از بلاک که میرم به یه بلاک دیگه حتما یک رخداد آبی یا بآ بوده. خب من بتونم اینا رو تصمیم گیری بکنم تمومه. حالا چه جوری تصمیم گیری میکنم؟ اول میام میگم که واسه اپسیلون چطور قضیه. کیو صفر من اول کار اپسیلون، اول کار واقعا آبی مساویه رخدادش با بی آ چون که جفتشون صفرن. خب حالا به محض اینکه آ رو من میبینم، به محض اینکه من آ رو میبینم وارد حالت بعدی میشم، میخوام ببینم این حالت مثلا نهایی هست نیست چطوریه. حالا من آ رو دیدم خب و فعلا ترانزیشنی هم واسه بی نذاشتم. خب دقت بکنید که هر موقع دی اف ای میخوای طراحی بکنید، تو کامنت بهتون بگم دلتاتون کامل باشه. یعنی چی دلتاتون کامل باشه؟ یعنی شما واسه هر کیو ایکسی که اینجا دارید و هر حرفی که اینجا هست یه چیزی تعریف شده باشه. من الان اینجا واسه آ دارم ولی هنوز واسه یه بی چیزی ندارم. اگه من اینو همینطوری به شما بدم این در واقع پارشیاله، تاب کاملی نیستش. خب بر همین حتما کامل باید طراحی کنید و منم اینو کامل میکنم. فعلا دارم رو آ فکر میکنم. خب این من میخوام بلاک های آمو بشموره. حالا این اولش با آ شروع شده، اوکی فعلا اولشه. میخوام بلاک های آمو تو این در واقع بشمورم. میام میگم که اگه بازم آ بود یعنی من هنوز تو این سبزم. خب اتفاقی که افتاده این که هنوز بی آ مشاهده نشده، پس هنوز تعداد آبی ها با بی آ ها برابره، پس من اینو میتونم به صورت فاینال در بیارم. حالا به محض اینکه ب میبینم چه اتفاقی میفته؟ به محض اینکه من ب میبینم یعنی یک رخداد آبه اتفاق افتاده اینجا، این ستاره اینه. خب این اتفاق افتاده، یا من اینجا ستاره نمیذارم، یه موقع بعدا یه چیزایی میخونید به اسم رگولار اکسپرشن، نمیدونم حالا خوندید یا نه، اینا با اون قاطی نشه دیگه. حالا بذارید به جای ستاره مثلا ماه بذارم، ماه. این همین رخداد است. این ب رو که من میبینم یعنی یه آبی اتفاق افتاده. خب حالا توی حالت Q2 هستم، اینجا دیگه یه آبی اتفاق افتاده، هنوز به آی اتفاق نیفتاده، یعنی من از سبز اومدم به قرمز و هنوز آی ندیدم که اینا برابر بشن. اگه آ رو دیدم که برابر شدن. خب حالا اگه من آ رو دیدم اینجا یه سری ب ممکنه ببینم هی تکرار بشه. اگه آ رو دیدم دوباره برگردم به این، اوکیه؟ میبینید این فرم تکرار شونده است، دقت کنید. فقط یه تیری که کوچیکی دارین که اولش یا با آ شروع میشه یا با ب. من بدون از دست دادن عمومیت اینجا رو با آ نوشتم. خب میتونم با ب هم بنویسم، ولی با ب که میخوام بنویسم اون وقت این یعنی ماشینم بزرگتر میشه و میبینید که بعدم بزرگتر میشه. خب الان فعلا قسمت آشو اوکی کردم. خب اگه دقت کنید اینجا اوکی کردم آشو. آ اگه اولین بار اولین چیزی که من میبینم آ باشه، میام اینجا آها رو میشمارم، یعنی نمیشمارم، ببخشید من فراموش کنید، نمیشمارم، هرچی آ دیدم همونجا میمونم. خب و بعد به محض اینکه ب دیدم میام توی استیت اینور که این چه استیتیه، برای استیتاتون یه توصیفی تو ذهنتون داشته باشید. این استیتیه که من آبی دیدم خب ولی هنوز متناظرش به آ ندیدم، آبه رو دیدم هنوز متنازش به آر ندیدم، نمیدونم چند تا دیدم. اگه قرار بود بدونم چند تا دیدم، مثلا بدونم 10 تا دیدم، بدونم 11 تا دیدم، موقع استیتم همونطور که آقای حافظی گفتن استیتا که نیاز داشتم نامتناهی میشد و در نتیجه نمیتونستم براش دی اف ای طراحی کنم. ولی بر من مهم نیست چند تا آبی دیدم، مهم اینه که آخرین آبی که دیدم هنوز به ازاش به آ ندیدم. خب این از این. ولی این هنوز کامل نیست، یعنی من اینجا بدون از دست دادن عمومیت نوشتم. خب این همین ممکنه من ببینم اینجا چه اتفاقی میفته، دوباره مثل همین به قرینه این Q3 رو من میذارم و حالت پایانیش میکنم به قرینه همینه. یعنی نگاه کنید من با لیزر این قسمت رو من میخوام اینش رو همینجا بیارم. خب ولی اینجا اول آ دیدم، اینجا اول ب دیدم، واسه همین خیلی شبیه همن. خب یعنی من اینجا مثلا نمیدونم چرا اینقدرم زیاد توضیح میدم، این دابلیو ار که اینجا مینویسم مثلا با ب شروع میشه، بلاکام با ب شروع میشه. حالا ب رو که ببینم چی میشه، دوباره همینجا تو بلاک های ب ام هستم تا اینکه چی میشه، تا اینکه یه دونه آ میبینم، آ میبینم دوباره رو حالت لیزر بود، ب میبینم اینجا، ببخشید اینجا ب ها تو بلاک های ب هستم، اینجا آ میبینم،
یعنی نابرابر شده Q4 که حالت پایانی نیستش. خب و اینجا هرچی آدیدم همینجا میمونم، به محض اینکه من بدیدم یعنی دوباره یه دونه رخداد چی این به آ بوده، آبی شدیدم. خب این آ باشه، این به آبی رو دیدم، یه به آ دیده بودم، الان یه آبی دیدم. این شد دی اف ای این. و اینکه حالا حواسون باشه همیشه اونقدر بدیهی نیستش که ما میتونیم با متناهی حالت تصمیم بگیریم ممبرشیپ یعنی عضویت یک رشته تو یک زبان خاص رو. خب این از این. سوالی تا اینجا بودش یا نه؟ من اینو باز کنم اگه سوالی هست بخونم. این از قبله نوشید همشون باید تکسن، اون برای همون الف باز. سوالی از این نداشتید؟ خب من فرض میکنم که سوالی نیست و میرم سراغ چیزهای بعدی. خب من جایی که نیاز دارم برای اینکه مطمئن باشم با شما هماهنگم یه یادآوری کوچولویی میکنم، خیلی در حد یادآوری. اگه یه موقع مثلا احساس کردین که یه چیزایی هست که واقعا تو این یادآوری ها مشکل هست براتون، برید حالا خود بازش کنید. یادآوری ال ام رو میخوایم بگیم، ال اثبات میخوایم بکنیم، چند دو تا روش من بهتون میگم، یکیشو دیدید احتمالاً، یکیشو شاید ندیده باشید، یکیشو جزوه احتمالاً دیدید، یکیشو که من استفاده میکنم اینجا احتمالاً ندیدید، ولی در واقع اینا دوتا نیستن، اینا متناظر این همان، یه خود شکلشون فرق داره واسه هم. ببینید این مجموعه است، اینا جفتشون مجموعه است، واسه اینکه ما بگیم مجموعه ها با هم برابرند خوندید دیگه، میدونید که بعد بگیم ال ام زیر مجموعه ال و ال زیر مجموعه ال ام. ال ام هم که هم یاد گرفتید با دلتا هات توصیفش کنید، هم که من بهتون گفتم چه جوریه که یه سری استیت رو میبینیم و بعد ما میفهمیم که اون رشته عضو زبان این ماشین خاص هست یا نه. در واقع اتفاقی که میفته اینجا اینه که ام اگه اکسپت بکنه، میخوام بگیم عضو ال ام، هر چیزی که عضو ال ام عضو ال ام هست، اگه ام اکسپت بکنه دابلیو رو، خود جا باز کنم، اگه ام اکسپت بکنه دابلیو رو، اون موقع بگیم دابلیو عضو ال. این یه طرفه مثلا اثبات، یه طرفش اینه که دابلیو اگر عضو ال باشه اون موقع ام اکسپت بکنه دابلیو رو، که واسه این قسمت ام اکسپت بکنه دابلیو رو در حد مثلا یادآوری دلتا هات رو دیدید و یه دونم من توصیف کردم آر صفر رو، آر یک و اینا دنباله ای از حالت ها، فقط برای اینکه یادتون باشه آر این من های یک بود، این یک و این دو. این یک روشه که تو جزوه مثالش رو دیدید. و یه چیز بامزه ای هم هستش که همینه، فقط یه مدل دیگه گفتنه. یه چیز بامزه اینجوری که بگم بهتون چجوریه، این دابلیو اگر عضو میخوام آره بگم که اونو چجوری بگم، یه لحظه فکر کنم، آره بذار خوب، برای هر دابلیو، برای هر W یه A یه B، من بهتون میگم چه شد. اگه W عضو L بود، خب آنگاه این دلتا هات Q W این عضو F باشه. B اگه W عضو نبود در L، آنگاه این Q0 رو W عضو باشه توی F کامپلیمنت. کامپلیمنت رو به این شکل دیدید یا یه شکل دیگه بوده؟ بگید تو چت بهم. یعنی
این نوتیشن نوتیشن بدیه براتون، بالاش بار گذاشتم. با سی بالاش سی میذارید، آره به صورت توان میذارید. اوکی بذار من همون نوتیشن خودتون، این اف سی. الان با نوتیشن شما اوکیه این چیزی که من نوشتم؟ یه اوکی هم بگید. خب اوکی، که حالا این تو پرانتز که اف سی منظورم چیه؟ زیگما استاری که ازش کم کردم افو، این هم حالا بهش میگن ست ماینس. آره همینجوری نوشتم، چیز خاصه، یعنی از زیگما استار افو کشیدیم بیرون. این یک روش دیگه است. حالا چرا اینا با هم برابرن؟ اگه نگاه کنید بی رو، اگه نگاه بکنید بی در واقع عکس نقیزه. خب اون چیزی که ما میخوایم توی این اثبات بکنیم، تو قسمت اینجا که توی جزوه و اینا دیدید میخوایم اینو اثبات بکنیم، به همین شکل اگه بنویسم یعنی چی؟ یعنی اینجا من دارم میگم ال زیر مجموعه ال ام، ولی به جای اینکه بیام بگم ال ام هم زیر مجموعه ال، میام چی میگم؟ میگم اگر این عضو ال نباشه آنگاه اونم عضو این نیست. فقط در حد یاداوری، این که یاداوری آ اگه بره به بی عکس نقیزش چی میشه؟ عکس نقیزش میشه ناتبه بره به ناته آ. حالا ناتبه چی میشه؟ عضو نبودن میشه. خب ناته آ اینجا میشه عضو اف سی بودن یا عضو اف نبودن. نمیدونم خوب گفتم یا نه، بگید بهم. متوجه شدید داستان چیه؟ به عکس نقیزه در واقع. من اینجوری اثبات میخوام بکنم براتون. اوکی خب این از این. خب حالا من چه زبانی رو انتخاب کنم برای اینکه اینو اثبات کنیم و اینا؟ یه خودم فکر میکنم که یه سری چیزه مثلا کمتر مهمم تو ذهنم بود، یعنی نوت نوشته بودم بهتون بگم، ولی گفتم اولی استقرار بگم که خیلی مهمن و بعد بریم حالا سراغ، اگه وقتی اضافه موند بریم سراغ اونها. آره بذارم من یه سری سوال تکمیلی براتون سلکت کردم و میخواستم بهتون بدم، ولی حالا قرار شد که همزمان با تمرین تحویلیتون بدیم. اینجوریه که ما هر سری یه سری تمرین داریم که غیر تحویلیه برای خودتونه، حالا اینجا حل میشه یا کلاسای بعدی تی ای حل میشه، یه سری هم تحویلیه که نمره داره. و توی اون غیر تحویلی ها من یه سری سوال سلکت کردم که اینا همین جوری اثبات میشن و اینها. من یه کدوم از اونا رو یه خود حالا ساده تر شده شو مینویسم اینجا. سوال اثبات کنید که زبان دی اف ای زیر شامل، بگم شامل نگم، رشته های است که تعداد رخ داده یک در آنها فرد است. حالا من اون موقعی که مثل شما داشتم نظریه زبان و اینا میخوندم، یکی از مشکلاتی که داشتم این که استقرار به اون شکل به میزان کافی ندیده بودم و دقیقا نمیفهمیدم این استقرار داره چجوری کار میکنه و واسه همین احتمال میدادم که این مشکل شاید برای شما هم باشه. دلیلش اینه که حالا شاید در آینده یه خورده درسای بیشتری برداشتید و اینا، مثلا اگه منطق برداشتید یا درسای مشابه و اینا، استقراری که اینجا استفاده میشه یه استقراری به اسم استراکچرال اینداکشنه. خب استقرای ساختاریه. این یه خود کلی تر از اون استقرایی که مثلا رو عدد طبیعی اینا میدیدید و
حالا یه سری چیزا داره. من یه نوشته قبلا واسه خودم نوشته بودم، واسه منطقه ای خواستید اونو بهتون بدم، حالا میترسم گیج بشید. ولی حالا یه موقعی واسه افرادی که علاقه مندن که این چیه و اینا، اصلا نیاز ندارید که بدونید، اینو میگم، فقط استقرار رو میگم، خودتون حس میکنید که داستان چیه و اینها. ولی اگه یه موقعی مثلا کنجکاو خیلی شدید یا خیلی قوی بودید و اینا، این استقراری که اینجا زده میشه استراکچرال اینداکشنه. و مثلا اگه کتاب مارتین رو نگاه بکنید، تو منابعتون فکر کنم باید باشه قاعدتا، کتاب مارتین نگاه کنید اصلا یه بخشی داره استراکچرال اینداکشن، یا معمولا مثلا یه خود درس رو بعضی ها میخوان، بعضی اساتید میخوان پیشرفتر بگن، حتما این مفهوم استقرای ساختاری هم میگن، ولی اصلا آنچنان بهش نیازی ندارید و برای همین خیلی چیزی نیست. اگه بعد من اینکه آشنا باشید اسمش چیه و اینا من گفتم و اینا الان بگم همه چیش اوکی میشه. آره اینا با استقرای اثبات میشه. حالا من دی اف ای چجوری دی اف ای ساده بزن بکشم، بعد یه دونه پیچیده ترش هم میکشم و بعد چند تا استقرای دیگه هم میبینیم رو دلتا هات. همش کارامون با دلتا هات و بعد اینجوری شما درا میافتید تو اون قسمتی که من خیلی حساس بودم که حتما ببینید اینا رو. یک ساعت باقی مونده رو حتما میخوام اینا رو اول بگم و بعد اگه وقت بود چیزای ساده رو بگم. خب حالا این دی اف ای کوچیکمون رو میکشیم، دی اف ای کوچیک ساده، همینجوری که من دارم دی اف ای میکشم خیلی برام جالبه، برای خودتونم خیلی تمرین خوبیه که قبل اینکه من بگم زبانش چیه شما بهم بگید زبانش چیه و میگم. یه چیز اشتباه رایجی هست که میگن دی اف ای داریم میکشیم، در واقع من ترانزیشن گراف دارم میکشم، ولی خب یه چیزیه که حالا من که راحت باشیم میگیم دی اف ای. و این ترانزیشن گراف رو ما میکشیم و شما بهم بگید زبان این چیه، به نظرتون زبان این چیه؟ همین خوبه دیگه. توس بگید، یه نفر وایس گفت. آقای فرزام کرجی، این چیزی که برای من نوشتید این یک چیز متناهیه، یک زبان متناهیه، فقط شامل 0 و 1 و این اون چیزی نیست که این ترانزیشن گراف داره توصیفش میکنه. میخواستم بگم داخل خود سوال گفته زبانشو. چرا من واقعا من میخواستم شما فکر بکنید و ببخشید. آره راست میگید، داخل خود زبان گفتم. آره دیگه، آره خب اشکال نداره، ولی من آره تو تمرینه که دادم براتون ننوشتم زبانش چیه و الان همینجوری داشتم فکر میکردم یه لحظه ناخودآگاه نوشتم اینو. خب حالا از این، خب الان ما چیزی که میخوایم اثبات بکنیم اینه که W عضو L اگر و تنها اگر W عضو LM باشه، که گفتم یه طرفشو مستقیم میریم، یعنی از این سمت، از این سمت به این سمت رو مستقیم میریم، از این سمت به این سمت رو عکس نقیض میریم. عکس نقیض بخوایم بکنیم چی میشه؟ این نقیض میشه، میشه این، اینم نقیض میشه، میشه این، این هستی. خب حالا اون ای و بی رو که ای و بی رو من بخوام واسه این بنویسم، ای و بی که اینجا هستش رو میبینید، دابلی عضو ال باشه این عضو اف، اگه عضو ال نباشه عضو اف کامپلیمنت باشه. اینجا من یه دونه استیت دارم که عضو اف نیست، عضو اف کامپلیمنت، و یک نگاه کن چرا هیچ کدومتون هم بهم نگفتید من چی نوشتم اینجا، چیز چرت و پرت نوشته بودم. این کیو در واقع استیت های منه که چرا من نوشتم زیگما استار، دو تا جنس متفاوت بود بر حسب عادت نوشتم، ببخشید. این کیو بزرگ استیت هامونه که ازش من استیت های فاینال هم میکشم بیرون و هر چیزی که در گذشته این فیلم دیدم، در گذشته این فیلم گفتم، اگه یه موقع گفتم رشته ها رو میکشم بیرون و این حرفا، همش اشتباه بوده. این اف کامپلیمنت در واقع میشه استیت هایی که توی اف نیستن و من کیو رو دارم ازش اف رو کم میکنم. آره ببخشید اونجا. خب من اگه بخوام ای و بی رو متناظر این بنویسم، خب ای من میشه دابلیو عضو ال باشه، اون موقع دلتا هت کیو صفر رو دابلیو مساوی با چی باشه؟ مساوی با یه دونه اینجا استیت فاینال دارم کیو یک باشه. و بی چی میشه؟ اگه دابلیو عضو ال نبود، دلتا هت کیو صفر رو دابلیو مساوی باشه با کیو صفر.
این از این. خب پس A متناظر این زبان میشه برای هر W، بدم نیست که اینجوری بنویسیم، W عضو زیگما استار، اگر خب اگر W عضو اگر W عضو L بود آنگاه دلتا هت Q صفر رو W مساوی باشه با Q یک، این A این B، برای هر دوباره W عضو زیگما استار اگر W عضو نبود در L آنگاه دلتا هت Q صفر رو W مساوی باشه با Q صفر. این A این B. خب بیس کیس رو داریم استقرا میزنیم دیگه، استقرا روی نمیدونم گفتم استقرا روی طول، استقرا روی طول W داریم میزنیم. خب و بیس کیسمون چی میشه؟ بگید W مساوی با اندازه W مساوی با صفر، توهی باشه یعنی. آره توهی نگید، من اینجا گفتم همون اولش هم میترسیدم اتفاق میفته. این رشته است، این رشته است، اپسیلونه، این زبان مجموعه است. من همون اولش هم میترسیدم، دیده بودم این اشتباه میکنه. این توهی برای یک مجموعه است، این اپسیلونه و رشته به طول صفر. توهی دقیقا یک مجموعه است و W مساویه با اپسیلون باشه، رشته به طول صفر. خب واسه بیس کیس داریم این چجوری بگیم بش آش که خیلی ساده است. خب آ این اپسیلون عضو ال نیستش، قبوله؟ اینجا من گفتم اگر عضو این بود و چون عضو این نیستش پس چی؟ پس به انتفای مقدم برقرار است. احتمالاً چرا گیر کرد؟ آخ ببخشید کرش کرد سیستم. خب بذارید دوباره شیر کنم. خب صدام الان هست؟ اینترنت هم کلن قطع شده بود؟ الان صدام هستش؟ بله بله. خب خوب همه چی هست. خب من یه نرم افزاری هستش، من تا حالا اینجوری ضبط نکرده بودم ولی الان دارم ضبط میکنم و واسه اینکه نمیدونستم حالا خروجی خوبی بده یا نه نگفتم، ولی اگه اوکی بود حتما فیلمش هم براتون میذارم. خب به انتفای مقدم بفهمت میشنم صوت. ببخشید این اینجا که الان این شرط ها رو نوشتید، بله این Q0 و Q1 فقط دو تا استیته؟ آها تو مسئله مون فقط دو تا استیت داشت. آره اینجا بیاد. ما تو مسئله مون دو تا استیت داشتیم برای اینکه دستگرمی باشه، گفتم با استیت کوچیک بریم. آها. اینجا با استیت های کم بریم و بعد یه دونه بزرگترشو یه قسمتاشو میگم، ولی در حد اینکه بدونید چه چیزایی باید اثبات بکنید میگم که چه جوری باید اثبات بکنید. راه حلای هوشمندانه ای واسه اینکه تعداد حالاتایی که میگیری تو استقرا کم باشه هست، ولی من حالت ماشینی رو میگم برای دوستان که راحت باشن و اون حالتای هوشمندانه خب لزوما واسه هر مسئله یکسان نیستش و واسه افرادی که قوی هستن میتونه خیلی استقراشون رو کوتاه بکنه و معمولا به ذهنتون اگه برسه خیلی خوبه و میتونید خیلی خیلی کوتاه خیلی از زبان رو اثبات بکنید که عضو در واقع ال امشون مساوی با ال. این به انتفای مقدم برقرار است. من یه کوچولو فقط اینجا می نویسم چون نمیدونم شما ترم چندی دو اینا، یادآوری انتفای مقدم. این
A و B. خب این چجوری بهتون بگم درسته؟ این درست است اگر A مساوی با F، یعنی اگر A غلط باشه درست است. یعنی اگر این ور شرطی غلط باشه کلش درسته. ما اینجا Aمون اپسیلون اصلا عضو L نیستش. Lمون ایاتون باشه گفتم تعداد رخدادهای یک فرد باشه. هیچ رخدادی وجود نداره. صفر زوج پس به انتفاعی مقدم برقرار. و این از این. آره دیگه انتفاعی مقدم یادآوری انتفاعی آیم باشه اگر آ مساوی باشه درست است. آره. خب ب اینجا بش مثلا چیز دیگه بش چی باید اثبات بکنم؟ باید اثبات بکنم اگر عضو نباشه اون موقع میشه کیو صفر. خب این خیلی کاری نداره. چرا؟ به خاطر اینکه دلتا حت کیو صفر رو اپسیلون طبق تعریف دلتا حت چی میشه؟ هر چیزی میشه همون دیگه. خب کیو صفر میشه که این اپسیلون عضو نیست در ال. آره و این ور اثبات شد دیگه. آره دیگه عضو نباشه. خب این بیس کیسه که بیس کیسمون اثبات کردیم. حالا میریم سراغ قدم استقرا اینداکشن استپ. توی قدم استقرا دوباره ای و بی داریم، روی طول داریم استقرا میزنیم. اگر دابلیو عضو ال، خب پس یعنی چی؟ بذارید بنویسم تو پرانتز. یعنی اون نوتیشنی که با هم ست کرده بودیم یک، یعنی تعداد رخ داده یک رو من دارم میشمارم. این دیگه نوتیشن کاملا استاندارده، این استرینگ نیست، اینجا سمبل. من دارم سمبولا رو میشمارم. این دیگه کاملا استاندارد استفاده میشه جای مختلف و معادلش هم اینه که اینجوری مثلا بنویسم یک. این هم هستش، این معادلش. خب شارپ یک دابلیو مود دو، یعنی باقی ماندهش به دو، این باقی مانده است، این مساوی با یک. خب حالا من دو حالت اینجا دارم اگه بخوام از اینداکشن چیزم استفاده کنم. اگه خب فرض استقرا استفاده کنم، بعد یه جوری سعی کنم این دابلیوم کوچیک کنم دیگه. خب کاری نداره، بیام آخرین سمبولش رو حالت بگیرم. آخرین سمبولش عضو الف بام دیگه. الف بام چیه؟ الف بام اینجا صفر و یکه. پس آخرین سمبولش یا صفر یا یکه. خب فقط این دابلیو رو خیلی خوبه اینجوری بنویسید که تو ذهنتون باشه چجوری دابلیو یک، دابلیو دو یا تا دابلیو ان. خب حالا اینو من اینجوری می‌نویسم که کامل باشه. اگر دابلیو مساوی باشه دو حالت داریم. حالت اول، حالت یک، دابلیو ان مساوی باشه با مساوی باشه با مثلا یک باشه که آره این حالت دوم دابلیو ان مساوی باشه با صفر. آره همین دو حالت. بخوام مثلا به صورت شماتیک بگم چه اتفاقی داره میفته، چه جوری داریم اثبات رو انجام میدیم، این جوریه که یه دونه آوبی من به شما گفتم. خب که این آوبیه براتون تعریف کنم چه جوریه. این جوریه که دو تا حالت هم داریم، یک دو، واسه هر کدوم آوبی رو باید اثبات بکنیم. آ این مثلا کاری که باید بکنیم. حالت یک چی بود؟ این حالت یک این بود که دابلیو ان مساوی بود با دابلیو ان مساوی با یک. اینم دابلیو ان مساوی با صفر. آره. خب الان من حالت یک رو حالت یک آشو میخوام اثبات بکنم. خب و بعدش حالت یک مثلا بش رو هم اثبات میکنم و بعد میرم حالت دو. آره خود من ترتیبش رو ببخشید اینجوری نوشتم. خب الان حالت یکیم و میخوایم آ رو اثبات بکنیم. خب اینجا آ خب.
اگر W عضو L باشد ما تو آیم دیگه، پس شارپ یک و W یعنی تعداد رخ داده ای که یک تو W داره این مود دو مساوی شده با یک، درسته؟ پس اگر W مساوی باشه با W پریم یک، W پریم چی میشه؟ اینو ما بهش میگیم W پریم. هر چیزی به غیر از اینو من اسم رو گوشم W پریم که بتونم باش کار بکنم. W پریم من تو فرض استقرار میافته دیگه. اگر این باشه چه اتفاقی میافته؟ خود W پریم رو ببینیم چه حالتی باشه اتفاق میافته. آنگاه یه دونه از یکاش کم شده دیگه. اینه کنید. یه دونه از یکاش کم شده. پس اگر فرد بوده میشه مثلا زوج دیگه. چون آخریه یک. این مود دو این میشه صفر. آره. آنگاه همچین چیز داریم. چون آخریه رو کشیدیم بیرون این W پریمه. آخریه رو کشیدیم بیرون فقط W پریم رو داریم نگاه میکنیم. یه دونه یکاش کمتره دیگه. فقط اینو توی مربع می نویسم که معلومه دیگه. خواستم بگم که معلومه که یه دونه یک ازش کم میشه دیگه. خب آنگاه W پریم این میشه این، یعنی زوج میشه. الان میتونیم از فرض استقرار استفاده کنیم. حال طبق فرض استقرار، طبق فرض استقرار چی داریم؟ شما من بگید من چه استفاده میتونم ازش بکنم از فرض استقرار؟ اینه، عضو L نیست دیگه. خب پس میشه Q0 چون که تعدادش زود شد دیگه. طبق فرض استقرار دلتا هت Q0 رو W پریم من مساوی میشه با Q0. Q0 من عضو فاینال نو داره و بر اساس تعریف دلتا هت، بر اساس تعریف دلتا هت داریم تو چیزی داریم، داریم که دلتا هت Q0 رو W پریم یک، خب یک آخر شد کشتیم بیرون، مساویه با دلتا هت Q0 رو W پریم و یک. این طبق تعریف دلتا هته. خب دلتا هته این اینه که ما از Q0 W پریم رو بخونیم بریم به فلان بعد برسیم. طبق اون چیزی که ما داشتیم اینجا اینو داریم دیگه، حالا با جایگذاری. پس ببینید اینجا نگاه کنید، اینو اینجا ما داریم. خب من میام میذارمش جای این، یعنی این کیو صفر رو میام میذارم جای این. اون موقع دلتا هتمو تبدیل کردم به دلتا و دیگه کارم راحت شده دیگه. پس با جایگذاری داریم دلتا هت کیو صفر رو W پریم یک همون W بود دیگه، خب مساویه با دلتا کیو صفر و یک، دقیقا همین میشه دیگه. آره. که این اگه نگاه کنید ترانزیشن فانکشنتون نگاه کنید Q0 نیم یک دیدیم، اون میاد دوباره توی Q1 که این میشه Q1. خب Q1 من هم که عضو فایناله، پس چی؟ W عضو LM. چیزی که اثبات کردیم چی بود؟ گفتیم W عضو L، آنگاه نشان دادیم W عضو LM، اینو نشون دادیم. خب یه طرفش رو نشون دادیم. حالا یک بودیم آ رو گفتیم. بفهم ببخشید من یه سوال در مورد کلیت روند اثبات داشتم. الان ما وقتی میایم آ و ب رو با استقرار ثابت میکنیم صرفا ثابت کرد، یعنی وقتی این تموم بشه ثابت کردیم که L زیر مجموعه LM، درسته؟ یعنی هنوز یک مرحله بله. دیگه نمونه که تازه ما بگیم LM زیر مجموعه L. بله بله. اگه گفتید این مرحله توی کدوم قسمت از چیزایی که من باید اثبات کنم هستش، تو B قبول دارید؟ به خاطر همون عکس نقیز؟ بله بله، عکس نقیزش. اگه W عضو L نباشه آنگاه دلتا هت Q0 و W عضو فاینال نیست.
پس الان وقتی که همین آب با استقرا تموم بشن، ما دیگه هر دو طرف رو ثابت کردیم. هر دو طرف آیا کافیه به نظر شما؟ خودتون بگید. کافیه؟ یا بازم یه چیزی میخواد؟ اگه ب کاملا معادله که کافیه، من نه هنوز دیگه، یکم یه خورده میگم یه جایی شو یه خورده گیج شدید احتمالا. میدونی چرا؟ من گفتم حالت یک آخرش یک باشه. الان اگه من ب رو اثبات کنم حالت یک هم تموم شده، حالت دو ممکنه آخرش صفر باشه. بله. آره نه الان، این حواسم هست، آره کامل که تموم شد ولی دیگه هر دو طرف ثابت بله شده. بله بله این هر دو طرف اثبات میشه. راه های متنوع و هوشمندانه ای وجود داره. خب نمیدونم بعضی جا برهان خلف بزنید و اینا، ولی روند ماشینیش اینه که حالا من به شما دارم میگم. پس بله من خواهش میکنم، پس اینجا این زیر مجموعه ای رو حالا به قول ایشون میخواین اینم بنویسم که اینم بدونیم. این ال زیر مجموعه ال ام، این یک حالت یک آه. آره حالا یک ب رو میخوایم بریم. بذارید من اینجا اینم یکم بنویسم این موقع چیز نشه. یک آ، خب حالا یک ب، واسه یک ب دابلیو عضو نباشد در ال. خب پس تعداد یک هایی که دارم، تعداد یک های W من مود دوش مساوی شده با صفر، درسته؟ پس اگر W من مساوی باشه با W پریم یک که من توی حالت یک هستم، اون موقع آنگاه چی داریم؟ میخوایم روی W پریم صحبت کنیم. W پریم یک و این مساوی میشه با یک. قبوله؟ یعنی چی؟ یعنی که تعداد یک هام یکی کم شده، پس اینجا که زوج بوده الان فرد شدم. خب برای همین مود دوش میشه یک. حالا طبق فرض استقرا، حالا طبق فرض استقرا، طبق فرض استقرا چی داریم؟ داریم دلتا هت کیو صفر و W پریم این مساویه با، نگاه کنید این یکه، من هم یک اگه بود یعنی تو فرض استقرام نگاه بکنم عضو زبانه، پس کیو یک میشه، یعنی فرده. خب فرده پس تو زبان میشه، زبانم یعنی چی؟ یعنی میشه کیو یک، یعنی به قرینه بالا اتفاق میافته دیگه، اون میشه، این میشه کیو یک. حالا مثل بالا دوباره عمل میکنیم، اینکه بر اساس اینا رو کامل می نویسم که شما هم همین جوری بنویسید. بعد از این یه خود خلاصه، یعنی یه خود سعی میکنم خلاصه بنویسم، ولی چند تا کامل هم می نویسم، یعنی این دوتا رو کامل مثلا می نویسم که شما هم تو تمریناتون کامل بنویسید لطفا. بر اساس تعریف دلتا هات چیه؟ چه چیزی داریم بر اساس تعریف دلتا هات؟ دلتا هات کیو صفر رو W پریم و یک این مساوی با دلتا کیو صفر رو دلتا هات کیو صفر رو دبلیو پریم و یک. آره، این میشه دلتا هات کیو صفر رو W پریم و یک، دارم درست می نویسم؟ آره بله که میشه دلتای کیو یک و یک، آره دلتا کیو یک و یک که این میشه اونم که بود کیو صفر. دقیقا کیو صفر. الان چیزی که نشون دادم اینه که W عضو، پس W عضو LM هم نیستش و چیزی که تا الان اثبات کردم می نویسم اینجا. اگر W عضو نباشد در L، آنگاه W عضو نیست در L M. آره این از این. حالا این بود حالت یک و دیگه
خیلی خیلی سریع دیگه بقیهش می نویسم که یه چند تا استقرادی هم ببینیم. حالت دو WN تهش یعنی صفره، که آ چجوری میشه؟ آ رو بخوام برش حساب کنم یعنی W عضو L باشه، اون موقع شارپ یکه، W مود دو مساویه با یکه. و بعد من اینجوری، شما اینجوری فلش نذارید خب، من الان دارم درس میدم، اون قبل مثل اینا بنویسید، اون قبلی ها بنویسید تو تمرینتون، مثل این دوتا بنویسید خب. این منظورم اینه که خودتون میدونید اینجا رو. و آره این W مساویه با W پریم و صفر، تش صفر، آنگاه آنگاه صفر هیچ تأثیری نداره توی این، قبوله دیگه ها، این صفر رو من ازش بردارم تأثیری تو یکاش که نداره، تش صفر بوده خب. و با فرض استقرا، با فرض استقرا دلتا هات این W پریم، آره W پریم دلتا هات Q صفر W پریم مساویه با کیو چند فاینال من بود؟ فاینال من کیو یک بود، کیو یک عضو زبان آره، کیو یک. و آره این کیو یک دیگه تموم شد دیگه ها. آره با تعریف، با تعریف چی داریم؟ با تعریف دلتا هات داریم، دلتا هات کیو صفر دابلیو پریم و صفر مساویه با دلتا کیو یک و، آره این کیو یک شد، کیو یک و صفر که این مساویه با کیو یک، پس دابلیو عضو ال ام. این هم دیگه معلومه دیگه چی رو اثبات کردیم، اگه دابلیو عضو ال باشه آنگاه دابلیو عضو ال ام. دوباره بعد براش ب رو اثبات کنیم به همین ترتیب، و بهش هم خیلی ساده است، دوباره میگی دابلیو عضو ال نباشه، اون موقع شارپ یک و دابلیو دو این مساوی با صفره، و در نتیجه اگر، یعنی اگر دابلیو رو بگیریم دابلیو پریم و صفر، یعنی بگیم تو حالت دو هستیم، آنگاه شارپ یک دابلیو پریم مود دو هیچ تأثیری نداره، صفر توش، پس همون صفر میمونه. پس با فرض، با فرض، با فرض استقرا چی داریم؟ که دلتا هات کیو، یه خود اینجا جا نمیشه، دلتا هات کیو صفر و دابلیو پریم من مساوی میشه با کیو صفر. آره دیگه کیو صفر میشه، با فرض استقرا دابلیو پریم من میشه کیو صفر، با تعریف دلتا هات چی میشه؟ داریم دلتا هات کیو صفر و دابلیو پریم صفر، این مساویه با دلتا کیو صفر و صفر، این مساویه با کیو صفر، که این دیگه نشون دادیم که کیو صفر هم که عضو فاینالامون نیست، تو پرانتز اینم حالا بنویسم عضو نیست در اف، و دابلیو عضو ال ام هم نیستش. و چیزی که اینجا نشون دادیم اینه که اگر دابلیو عضو ال نباشد آنگاه دابلیو عضو ال ام نیست. این استقرا تموم شد، آخراشون این قبلی ها بود، خیلی سریع گفتم، اگر سوالی هست بپرسید، سوال نیست، همه چی روشنه، همه چی واضحه بچه ها، اگه روشن هم یکی روشن کنه، هم یکی فونش بگه روشن، حتی روشن است. خب خوبه، بریم یه دونه دی اف ای خود سخت‌تر ببینیم بچه ها. من حتما میخوام یه خود استقراب بگم چون نیاز دارید بهش، و به همین علت من سعی میکنم کلاس رو ضبط بکنم همین جوری، ولی من پیشبینیم اینه که یه خورده کلاس طولانی تر میشه، الان 8:30 احتمالا 9:20 دقیقه اینا بشه،
حالا اگه لطف کنید بمونید خیلی خوبه، شما یکی باشه ضبط بکنه، منم دارم ضبط میکنم مطمئن نیستم، ولی اون استقرار به غیر از دی اف ای هم میخوام ببینید، به درتون میخوره. و خب اوکی بریم سراغ دی اف ای پیچیده تر. این دفعه دیگه من زبان لو نمیدم، ببینم میتونید مثلا بگید چجوریه. صفر. من یه سوال میتونم بپرسم؟ بفرمایید حتما. الان ما این قسمت بیا رو میتونستیم به شکل مستقیم هم ثابت کنیم، یعنی LM زیر مجموعه L رو کلن به شکل مستقیم باش برخورد کنیم. بیشتر توضیح میدید؟ شما میخواین اثبات بکنید LM زیر مجموعه L، درسته؟ اینو خواهی اثبات کنید. خب چیکار میخواهی بکنید؟ شما اینو میگید، میگید که بگیم یه رشته ای داریم که عضو L نیست و حالا ثابت کنیم که 100% اون دلتا حته. آره میفهمم چی میگی، 100% مستقیم هم میشه، ولی اگه دقت کنید، اگه مثلا جزوه رو نگاه کرده باشیدم، جزوه هم از برهان خلف استفاده کرده. مثلا شما چجوری میخواید اینو اثبات کنید؟ بدون برهان خلف و عکس نقیض چجوری مثلا اثبات میکنید؟ نه تو ذهنم نیست، میخواستم بدونم که یعنی یه چیز روش های هوشمندانه انقدر وجود داره تو جای مختلف ریاضیات که آدم ممکنه ببینه آره واقعا روش خیلی متنوعی وجود داره، ولی درست اگه اثبات بکنید دیگه. خب مثلا اثباتتون اینجوری، یه سری اثبات مثلا من بیدیدم خودم که دوستان مثلا اثبات میکردن و اینا، که خیلی کلامی بود، که چون مثلا ما میخواد بگه مثلا بابت هر دابلیوی که عضو اینه، عضو ال امه، اون موقع دابلیو عضو ال، بعد میگه هر دابلیو که عضو ال امه چه میدونم رسیده مثلا به حالت فاینال، و چون حالت فایناله این خصوصیت فلان براش برقراره. خب این دیگه خیلی کلامیه، اگر روش فرمال استفاده بکنید حتما. دو تا روش الان شما دیدید، یه روشی که من اینجا دارم استفاده میکنم، یه روش مثلا واسه یه حالت خاص یا احتمالا بشه اینو تعمیمم داد، روش برهان خلفه. یعنی فرض کنم که W عضو LM باشه و فرض کنم W عضو L نباشه و بعد به تناقض برسم. این دوتا روش هست، موجوده. این روش دومی که الان این روشی که گفتم با برهان خلفه تو جزوه نگاه کنید هستش. خب ولی روش های دیگر رو باید حرفه‌ای باشید دیگه، خودتون میتونید تشخیص بدید کاری که انجام دادید درسته یا نه. اینطوری نیستش که اگه کار درستی بکنید توی تصحیح اشتباه گرفته بشه از شما. بله بله ممنون. جزوه که میفرمایید کجا در اختیارمون قرار گرفته شده؟ منظورتون توصیف درس رو دیدی تو همبند؟ توصیف درس رو تو همبند ندیدید؟ فایل یعنی اون مدخل درس توی همبند درسای دانشکده، یه لینکی وجود داره، لینک همبند که توش درسای دانشکده هستش، بعد درس نظری زبان ها اتومات های امسال اگه برید توش، اونجا توضیحات درس منابع اینا گذاشته شده، همچنین یک لینک گذاشته شده که لینک کلاس های خیلی سال قبل دکتر خزایی هستش، که دانشجویان بهتون میگم، دانشجویان یک سری جزوه رو تایپ کردن و گذاشتن، و چون دانشجو بودن احتمال اشتباه هم وجود داره. من خودم جزوه رو نگاه کردم، یه دو سه تا ایراد توش پیدا کردم، خیلی ایراد جزئی حتی، ولی هستن، ایرادم هست توش وجود داره، ولی بعدی نیست دیگه، یه جزوه تایپ شده اوکیه. این مثلا توش از روش برهان خلف استفاده شده اگه نگاه بکنید،
ولی خب منبع اصلی تو منبع هوبکرافت دیگه، کتاب هوبکرافت که گذاشته شده، حالا با کلاس و اینا خودتون هم جزوه بنویسید که چه بهتر. ولی اون جزوه‌ای که من میگم اگه جزوه رو نگاه بکنید میبینید، منظورم اون چیزایی که بچه‌ها نوشتن و توی در واقع این چیزا رو بچه‌ها سال 91 نوشتن اون موقع و بعد حالا جمع‌آوری شده و اینها، اونو میتونید نگاه کنید، یه سری فایل پی دی اف خوب و ترتمیز. خب بله خیلی ممنون. خواهش میکنم زبان اینم میگید، حالا میکروفونتون روشن یا بقیه دوستان تو این مدت امیدوارم فکر کرده باشید بهش، زبان اینو بگید. صفحه برام فریز شده، هنوز صفحه قبلی رو میبینم. آره راست میگید، چه عجیب. بذارید من الان صفحه درستی رو میبینید؟ الان همه چی اوکیه؟ بله بله. خب زبانش چیه این؟ یه ربطایی مثلا به قبلیه شاید داشته باشه. اسکیل هم اگه پیدا بکنید که بتونید زبان رو از رو ماشین تشخیص بدید خیلی خوبه. بعضی موقع ما تو تمرین ها اصلا نمیگیم، هینت نمیدیم، خودتون باید فکر کنید. خب کسی چیزی بزنش نرسید؟ آره آقای سینا هم لینک چیزو گذاشتن، لینک همبند رو گذاشتن که میتونید استفاده کنید. خب این زبانش، من زبانشو مینویسم. زبان اسمشو بذاریم M2. آره M2 زبان مورد پذیرشه، اصلا اینطوری بگیم LM2 زبانی است که تعداد رخداد صفر در هر رشته آن زوج و تعداد رخداد یک در هر رشته آن فرد است. این که مثلا چجوری از روی DFA مثلا بشه فهمید چجوری داستان و اینها، پیش خودتون میگید که من اگه یه دونه یک اضافه بشه وارد چیز شدم، وارد حالت نهایی شدم، تعداد یک ها چجوریه، چه اتفاقی میافته که اگه اینجا یک ببینم، یه دونه ببینم میافتم تو فاینال، بعد دومی ببینم من فاینال در میام. خب اینجا فرد میشه، خب یعنی تعداد رخداد یک من فرد میشه و فعلا صفرای من هیچی نیست و زوجه. اگه صفر ببینم مثلا اومدم اینجا، صفر من فرد باشه مطمئنا تو زبان نیستش. خب و اگه صفر بعدی رو ببینم دوباره برمیگردم. خب ولی هنوز چیز نیست، هنوز اون اینکه این اینجا موقعیه که تعداد یک های من زوجه و چون یک ها زوجه هنوز تو کیو صفر، اگه یک رو ببینم دوباره میافتم تو زبان و به این ترتیب. اینجا مگه اینجا یعنی چی؟ اینجا یعنی که هم صفرها توی چیز، صفرها توی زبان من زوجن، صفرها تو زبان من زوجن و یکها فردن و به محض اینکه صفر رو میبینم چی میشه؟ فرد میشه و از حالت نهایی در میام و اگه دوباره صفر ببینم دوباره مثلا برمیگردم. اینجوری مثلا میتونید فکر کنید ببینید مثلا زبان ماشینه چجوریه و اینها. آره و در حد مثلا یادآوری میدونید که LM به صورت فرمال داری من بخوام بگم اینجا چیه، این زیگما لیزر بود، LM میشه W هایی که عضو زیگما استارن به شکلی که دلتا حت کیو صفر، این علامت شروعش هم گذاشتم کیو صفر و W عضو F هست و در این مورد به خصوص دوباره من حالتهای نهاییم یه دونه است و کیو صفر حالت نهایی من
و خب حالا استقرار رو این میزان ساده تر میکنه. من خود خلاصه نویسی میکنم اینجا رو، یعنی خیلی ریز نمیشم، فقط میگم چه جایی نیاز به کار داره. ادعایی که من میکنم چیه اینجا؟ ادعا برای هر W عضو 0 و 1 استار داریم. چیا رو داریم؟ که این تعداد صفر رو اگه بشماریم مود 2 مساوی با 0 اند حالا من اینجوری می‌نویسم محترم آشنا بشید باش، مثلا اند مثلا اینطوری و 1 W یا اومگا حالا مود 2 مساوی با 1. خب این اگه همچین اتفاق اگه بیفته، این تو زبان هست دیگه، خب این تو زبان هست. اگه تو این حالت به خصوص باشیم اون موقع دلتا هت کیو صفر و دابلیو مساوی با کیو یکه، یعنی ادعای هنوز اثبات نشد. یکی من بگه که اگه این نباشه اون موقع چجوری اینو بنویسم؟ بگید من همینجوری می‌نویسم. اگه میکروفون دارید اینجا چی می‌نویسم؟ مثلا خب این اندش اور میشه ده مورگان اگه بزنید، خب اینا هم نات میشن، یعنی یا این فرده یا یارو. مثلا من واسه همین اند اینجوری گذاشتم، این هم تو پرانتز اینجا می نویسم که این مساویه با اند و این هم مساویه با اور. آره خوب شد، این اور این اند. یا اینکه تعداد یک هاش مود دو مساویه با صفر باشن، اون موقع دلتا حت کیو صفر رو دابلیو من چه حرفی میتونم راجبش بزنم که مخالفه کیو یکه، چون بقیهشون فاینال نیست. حالا برای اینکه اینو من اثبات بکنم، یه موقع شما اصلا خواستی اثبات بکنید و مطمئن باشید، حالا روش هوشمندانه خیلی بزنیتون نرسید، مثلا یه چند تا زیر ادعا باید اثبات بکنید که کارتون راحت تر باشه. زیر ادعای یک، ببینید برای ادعاها به صورت شهودی اینه که من باید بتونم واسه هر کدوم از اینا خب یه استیتمنت، یه گزاره‌ای داشته باشم. خب واسه این بعد داشته باشم، واسه این بعد داشته باشم، این بعد داشته باشم، این بعد داشته باشم. حالا اتفاقی که میفته اینه که اینا که عضو فاینال نیستن توی دسته قرار میگیرن و این یه دونه میفته توی دسته دیگه، یعنی جنس اثباتشون یه خود با هم فرق داره از نظر حالا اینکه دلتا حتی چه اتفاقی براش میفته. برای همین معمولا از این استیت ها، از این حالت های دی اف ای تون الهام بگیرید برای اینکه بدونید ببینید که مثلا زیر ادعاها چیا میتونن باشن. زیر ادعا یک اینه که تعداد صفرای دابلیو مود دو تعداد صفرای دابلیو مود دو مساوی با صفر اند تعداد یک های دابلیو مود دو اینم مساوی با صفر باشه. این اوره رو من میخوام یه جوری اند بکنم که کلن واسه هر حالتی دقیقا بدونم تو چه حالتی هم. اگه هوشمندانه عمل کنید با همین اورم میتونید، ولی این راحتش اینه. اون موقع اگه همچین اتفاقی بیفته چی میشه؟ میشه دلتا زیر ادعای یک دلتا حت کیو صفر و دابلیو، اگه صفر و صفر باشه این کیو صفر. اینا هم یه خود کار بکنید متوجه میشید. یه نمونه بذارید، مثلا یه نمونه بذارید که تو شرط این صدق بکنه، بعد ببینید تو کدوم استیت میافته. خب حالا زیر ادعای دو دوباره هست اینجا. بچه همه چی اوکی؟ صدای من و اینا میاد؟ بله. خب خوبه، یه لحظه چرا من صفحه رو اوکی شد. خب زیر ادعای دو هستش اینجا که میاد میگه که W مود دو مثلا مساویه با صفر اند
برابر این مود دو مثلا این مساویه با یک بعد یه دلتا هت Q0 و W این مساویه با Q1. خب این از این. دوباره مثلا همون زیر ادعای سه رو اگه شما بخواید بنویسید این صفره W مود دو این Q1ه. دقت کنید من یه علامتی فقط میذارم که این فاینال منه، اون چیزی که برام مهمه این عضو F. خب این مساویه با یک and W این مود دو این مساویه با یک دوباره اینجوری دلتا هت Q0 و W مساویه با Q2. و میبینید همه حالت ها رو دارم مینویسم، از Q0 اومدم، Q1 اومدم، Q2 و الان Q3. اگر این مساویه با یک باشه و این مساویه با یک باشه، این مساویه با صفر باشه. QS این زیر ادعای چار حالا من دوباره من بعد A و B و اینا رو واسه هر حالتی در نظر بگیرم. خب یه بیس کیس دارم که پایه استقرار منه. توی بیس کیس هم چجوریه بعد ببینم که تعداد رخداد صفر اگر رشتم و اپسیلون بگیرم چیه. بیس کیس W مساوی با اپسیلونه، این خب لزومن این مساویه با اینو یک بگیرم صفر دیگه، مساویه با صفر و دلتا هت Q صفر و اپسیلون، اپسیلون هم بنابه تعریف دلتا هت همون Q صفره، تعریف دلتا هت و درستم هست دیگه. من ادعا کردم جفتش صفر باشه، رو نگاه کنید بالای جفتش صفره، یعنی این زیر ادعای یک. خب بقیهشون به انتفاع مقدم برقرارن ولی دیگه نیازی هم نیست نوشته بشه، میتونید شما هم ننویسید این قسمتشو، ولی این بیس کیس اینکه تو چه حالتی میافته مهمه. خب حالا آ چجوریه ایاتون باشه با همون ادبیاتی که داشتیم. اگر W اینجا دیگه ما وارد اینداکشن استپ شدیم دیگه، بیس کیسمون تموم شد. اینداکشن استپ. خب آ چجوریه؟ آ میاد میگه که دو تا حالت رو بگیریم، حالت یک، حالت یک که W N مساویه با صفره. من میتونم حالت یک رو خود ترتمیز سر بنویسم، بنویسم W مساویه با W پریم صفر. حالا حالت یک رو بیام براش A و B رو در نظر بگیرم. خب حالا واسه A چی دارم؟ میام میگم که W عضو L اگه باشه آنگاه چه اتفاقی افتاده؟ اینکه صفرای W مود دو مساوی بوده با صفر and یک های W مود دو مساوی بوده با یک اگه W عضو L بوده باشه. پس الان میخوام ببینم وضعیت W پریم چجوریه، میخوام از فرض استقرام استفاده بکنم. خب ببینید صفر را یکی کم شده ازش، خب آخرش صفر بوده، پس اون صفره اصطلاحاً تاگل میشه، عوض میشه حالتش، فرد و زوجیش عوض میشه. این مود دو دیگه میشه یک اند اون قبلیه خب یکه، یک که تأثیری نداره توی شمارش وقتی تش صفر. این مود دو همون یک باقی میمونه. طبق فرض مینویسم فرض استقرا Q
کوتاه دیگه می نویسم این به بعد. طبق یه خودم بعض موقعی هم نکنه قطع شده باشه. خب اوکی وصلی. اگه یه موقعی یه درصد من قطع شدم یا نفهمیدم، تلگرام من بازه، تلگرام مسیج بدید. خب فرض استقرار چی به من میگه؟ شما بهم بگید فرض استقرار. بعد از پس نباید دبلیو پریم بنویسی. آفرین آفرین آفرین، دقیقا، ببخشید، درست میگید، کاملا درست میگید، دبلیو پریمه. خب شما که دارید دنبال میکنید درسو، بهم بگید طبق فرض استقرار دبلیو هت کیو صفر رو دبلیو پریم چی میشه؟ یک و یک شدم، یک و یک رو بهتون بگم ببینید چی. اینجا یک و یک حالت سه، این میشه کیو دو، درسته؟ کیو دو طبق فرض استقرار با تعریف، با تعریف چی داریم؟ دلتا هت کیو صفر رو دبلیو پریم صفر مساویه با دلتا، دلتا هت کیو صفر و دبلیو پریم که داشتیم چی بود؟ یعنی به دست آوردیم فرض استقرار و صفر. خب جایگذاری، و جایگذاری چی داریم؟ که دلتا هت کیو صفر و دبلیو مساویه با دلتا کیو دو و صفر با ترانزیشن فانکشنمون رو نگاه میکنیم اینجا چه اتفاقی داره براش میفته به وسیله ترانزیشن گراف. اینجا من چه حالتی میخوام ببینم؟ میخوام ببینم اگه کیو دو باشه صفر رو ببینم چی میشه، کیو دو باشه صفر رو ببینم میام کیو صفر، درسته؟ بفرمایید. آها میخواستم بگم اون کیو یک نباید باشه تو خود فانکشنمون. آره یه لحظه، بله بله کیو دو، بذارید فکر کنم کجا رو میگید کیو یک باشه؟ خود فانکشنمونو میشه بیارید؟ خود فانکشنمونو؟ ترانزیشن فانکشن. آره. ترانزیشن گراف. بله بله. بعد اینجا چرا دو تا کیو صفر داریم؟ بله بله بله. الان درست شد؟ بله. بله. دست شما درد نکنه. حواستون جمعه اینا. ببخشید دیگه. یه صدایی هم من شنیدم. ببینم. چیزی نوشته شده. کیو یک، بله بله. ببخشید بچه ها، ببخشید واقعا، چون من یه خود حواس پرتم، خودم میدونم. خب اینجا داشتم میگفتم، من فکر کردم اینجا یه اشتباهی کردم. بر اساس فرض استقرار این اومده کیو دو و بعد دلتا هت کیو صفر و دابلی پریم صفر، این دابلی پریم همون این که دارم تعریف رو مینویسم و دابلی من میشه دابلی پریم و صفر که کیو دو رو اونجا به دست آوردم، از کیو دو با صفر میرم به کیو یک. کاملا درست. و Q1 عضو فایناله و Q1، و چون Q1 عضو فایناله W عضو LM هستش. آره این دیگه، من دیگه اونجوری که می نوشتم دفعه قبل دیگه نمی نویسم. الان یه طرف دیگه اثبات شد دیگه. خب اون توضیحات کاملش رو مثلا فقط واسه اولی نوشتم. حالا ب رو بعد اثبات بکنیم و همین حالت رو من فقط بررسی میکنم، بعد میرم سراغ استقرای ندی اف ای، استقرای دیگه، دو تا استقرای دیگه ببینیم روی دلتا هات که من خیالم راحت بشه که شما ابزار لازم رو دارید برای اینکه تمرینی که احتمالاً امروز فردا ریلیز میشه مشکلی یه موقع بر نخورید. این دابلی عضو ال نباشه پس به من بگید چه اتفاقی میفته اگه دابلی عضو ال نباشه. خب قبول دارید سه تا زیر حالت اتفاق میفته، سه تا زیر حالت. زیر حالت ها به ترتیب چیه؟ اینکه یک، ما میخوایم اون اوره رو تبدیل به اند بکنیم اگه یادتون باشه. یکی اینکه میتونم حتی من بیام تقلب بکنم یا کپی پیستی هم بگرد برش سه میشه نوش. این دابلیو مده دو مساوی یک اند یک دابلیو مود دو مساوی با صفر دو دابلیو مود دو مساوی با یک اند شارپ یک
دابلیو مود دو مساوی با یک باشه این. آره یک صفر و یک یک و سه دابلیو مود دو مساوی با صفر اند شارپ یکه. این مود دو این مساوی باشه با صفر. من اینو به عنوان تمرین به خودتون میدم و همه چیش اوکیه، یعنی همه چی رو من گفتم بهتون، هیچ چیز خاصی نداره. این همون ماشینی اگه برید برای هر حالت، هر زیر حالت به صورت جداگانه بررسی شود که چی؟ که دلتا هت کیو صفر رو دابلیو مثلا دابلیو پریم، ما الان تو حالت من یک گرفتم یا صفر، کجا صفر گرفتم، صفر این عضو کیو صفر، کیو یک نیستش، کیو دو چیز غیر فاینال، کیو سه. این دقت بکنید همون FSCه. خب این با ما تمرین هیچ کار خاصی هم نداره دیگه، دیدید که چجوری میشه این کار کرد. حالت دو رو هم به همین ترتیب به راحتی میشه اثبات کرد که حالت دو میشه W شما مساویه با W پریم که تشکیه که، و در این حالت دوباره A و B رو میگیرید. مثلا اگه A باشه W دوباره عضو L دیگه مشخصه، بقیه اینم میتونم به عنوان تمرین مثلا بهتون بدم دیگه مشخصه دیگه، مانند آ و بی را مانند قبلی ها به دست بیاورید. بیش هم دوباره همین حالت مثل همین میشه، فقط صفره میشه یک. اینم تمرین. آره این واضحه دیگه، درسته؟ یعنی من فکر میکنم به یه اندازه مناسب این DFA رو گفتم، درسته؟ بله. خب خوبه، حالا پس من میتونم یه نوع استقرار دیگه واسه یه نوع سوال دیگه بهتون نشون بدم که احتمال داره به درتون بخوره. سوال نشان دهید دلتا هت کیو ایکس و ایگرگ مساویه با دلتا هت کیو ایکس و ایگرگ. آره این به صورت شهودی مشخصه چی میگه دیگه، میگه که اگه شما رشتهتونو، اگه یه رشته خاصی داشته باشید، من خیلی تونتون با عجله نمیخوام بگم، فقط اینو بگم که احتمالاً یه رو اینا میزنیم بیرون از اون تایمی که مد نظرم بوده تا 9 تموم بشه، میشه مثلا 9 ربع 9 20 دقیقه. نمیخوام خیلی هول هولی بگم که یه موقعی منتقل نکنم اون مباحث اصلی رو که باید بهتون بگم. ببینید شهود این چیه؟ شهود این اینه که شما یه رشته W رو که دارید، این W رو به صورت W1 W2 W3 تا WN نوشتید. خب حالا میاد یه قسمتیش رو میگیرید x، یه قسمتیش رو دقیقاً ادامهش رو میگیرید y. این به صورت شهودی داره میگه که اگر شما دلتا هت رو میخوایی واسه کل اینا حساب بکنی، یعنی نارنجی، اگه میخوایی دلتا هت رو خب برای x و y و یه حالت خاصی حساب بکنی، مثل این میمونه که بیای اول دلتا هت رو واسه اولیه حساب بکنی، یعنی دلتا هت کیو و ایکس رو بیای حساب بکنی و بعد به یه حالتی میرسی، این رشته رو خوندی، رفتی به یه حالتی رسیدی، خب کیو آلفا، که این کیو آلفا مساویه با دلتا هت کیو و ایکس، خب به یه حالتی رسیدی و بعد بیای بقیه رشته رو بخونی ایگرگ رو. آیا به من بگید مشخصه که این اون تعریفی که شما داشتید از دلتا هت نیست؟ اون تعریفی که شما از دلتا هت داشتید روی سمبول داشت کار میکرد، اینجا رو سمبول کار نمیکنه. در ضمن
اینجا دو طرفش دلتا هته، ولی اون یه طرفش دلتا بود. خب این با استقرا بعد به صورت دقیق نشون داده بشه. خب بفرمایید. فکر می‌کنم یکی از دوستان بودن که خیلی خوب دنبال کردن، اگه بهم بگن روشی که به ذهنشون رسیده رو خوبه. استقرا رو چی بزنم؟ نظرتون اینه که استقرا بهم بگید استقرا رو چی بزنم؟ جای یه ایکس دارم، یه ایگرگ دارم، دابلیو من مساوی با ایکس و ایگرگ، چیکار کنم؟ بهم راهنمایی بدید. روی طول وای؟ آفرین. خب چجوری اینقدر سری دیده بودی در واقع؟ نه. خیلی سریع‌تر از اون چیزی بود که حس می‌کردم. دقیقاً ما طول وای رو که استقرا بزنیم روش واقعا نیده بودین، یعنی همینجوری گفتید وای؟ آره خیلی خوبه. خیلی والا داخلی ها که خب نمیشه عوض کرد طولشو، بعد گفتم که بیرون، یعنی گفتم اون یکی رو عوض کنم طولشو، چون بالاخره قرار استقرا بزنیم بعد یکی. بله. چیزی اضافه. بله بله کاملا درسته. گفتم احتمال داره مثلا شما شاید کتاب رو خونده باشید، چون این از تمرینایی که حتی حل نشده فکر کنم، کتاب هوپکرافت کتاب اصلیه، و گفتم شاید مثلا اونو دیدید و ولی خیلی خوبه، یعنی خیلی عالیه. من واقعا خیلی خوشحال شدم که حداقل با اینکه خود حواس پرت هستم تونستم این سری چیزا رو منتقل کنم. و خب حالا بریم روی اینکه اینو چیکار کنم. دقیقاً استقرا روی طول آ می‌زنیم، طول ایگرگ می‌زنیم، استقرا روی طول ایگرگ، و بیس کیسمون چی میشه؟ خب شما بگید همینجوری ببینم میتونید کل اینو حل کنید. واقعا میشه با همین ابزاری که تا الان داشتیم و بیس کیسو بگید بهم. وایمون مساوی با اپسیلون باشه. دقیقاً. خب خب طبق تعریف دلتا هات وقتی اپسیلون داشتیم خود اون میشه، میشه دلتا هات کیو ایکس. آفرین. کیو ایکس. دقیقاً. قبول دارید؟ بله. چرا دلیلش هم این بغل؟ ببین من که 1 2 3 اینا می نویسم این بهش میگن لاین آف ریزنینگ. خب اینجا دلیلم سمت راست باید بنویسید. این ایکس اپسیلون مساوی با ایکس ایگرگ و مساوی با ایکس، این دلیلش. خب دیگه چی بگیم تو مرحله دو؟ چیزی که میخواستیم اثبات کنیم و نگاه کنید الان اینداکشن استپ همونه، یعنی نه الان بیسیم، هنوز بیسیم. هنوز اثبات نکردیم فعلا. اون گزاره که ما میخواییم اثبات کنیم اینه که دلتا هت کیو ایکس و ایگرگ اینجا میشه دلتا هت کیو ایکس، باید بگیم مساویه با دلتا هت دوباره کیو ایکس و اپسیلون. خب میدونیم دلتا هت هر رشته با اپسیلون. بله بفهم. خب من درسته درسته خوب داشتید میگفتید. کی بود؟ چرا نگفتید بقیه‌شو؟ میشه خودش. آره دقیقاً. یعنی ما اون گزاره‌ای که میخوایم اثبات بکنیم اول مینویسیم اینا Q X و اپسیلون. خب این مساوی میشه با دلتا هت Q و Q X. این از تعریف دقیقاً دلتا هت. درست همین رو می‌خواستید بگید دیگه؟ درست نوشتم؟ بله بله دقیقاً. یه مرحله کوچیک دیگه داره، اونم بگید دیگه تموم میشه دیگه. اون دیگه اصلا خیلی فکری هم نمی‌خواد آنچنان. این تعریف فقط دلتا هت همینجا بنویسم، همون نکته‌ای که شما گفتید، ببخشید من اسمتون نمی‌بینم، کیو و اپسیلون این مساوی با کیو، این از این قسمت اومده. آره. من اینم بهتون میدم. خب سهش هم بگید که دیگه تموم شه دیگه. نه از یک و دو نتیجه میشه که دقیقاً طرف چپ ها با هم برابر. دقیقاً درسته. این کیو ایکس ایگرگ مساوی میشه با دلتا هت کیو و ایکس و اپسیلون. آره درست نوشتم؟ هم شما که گفتید همین رو می‌خواستید بگید، درسته؟ یا بد نوشتم، اشتباه نوشتم؟ بگید اگه اشتباه نوشتم. نه درست. از 1 و 2 دقیقا درست شد. خب الان میخوایم بریم سراغ اینداکشن استپ. خب اینداکشن استپ من الان خب یه ریز داشتم چیز میکردم، درس میدادم و اینا،
ببخشید میگم یه خود احتمالاً طولانی تر میشه، یه رو 20 دقیقه احتمالاً جلوتر کار میبره، یه اندازه 2-3 دقیقه به من وقت بدید، من یه لحظه برم یه آبی بخورم، یه خود گلوم چیز بشه، خوش شده، اوکی بشه و من برمیگردم. یه 2 دقیقه دیگه من اینجا مینویسم ساعت 9 3 دقیقه آره ادامه میدهی. آره ساعت 9 3 دقیقه ادامه میدیم، یه 2 دقیقه من فرصت بدید، من زود برمیگردم. خب صدای من میاد، همه چی خوبه؟ اوکی همه چی؟ بله. خب بریم سراغ اینداکشن استپ که اینو که حل کنیم، یه دونه یه استقرایی که در حد مثلا دو سه خط هم داریم و دیگه کار تمام میشه. خب شما که دنبال میکنید درس رو احتمالا تا الان یه خود فکر کردین راجبش، به من بگید که چیکار کنم واسه اینداکشن استپ؟ یه جوری خوبی بنویسم اول رو ایگرگ، مگه قرار نیست استقرا بزنم، چه جوری بنویسم ایگرگ مثلا چی کار کنم؟ الان الفامو مشخص نیست نه؟ الف بارم بیا من بهتون گفتم معمولا الف بارو یا 0 و 1 میگیریم همینجوری اگه هیچی نگیم، یا او بی میگیریم، الف بارو او بی بگیریم. حالا بگید. آها یعنی میخوام مثلا وایو بنویسیم، وای پریمو ای و آفرین. خوبه همین، یا وای پریمو ای. دقیقاً. خب حالا همینجوری لاین آف ریزنینگ طور بریم جلو ببینیم چه جوریه دلتا هات. ببینید ما میخوایم یه نگاهی به صورت سوال همیشه بندازید، ما میخوایم همچین چیزی رو اثبات بکنیم، ما میخوایم همچین گزاره‌ای رو اثبات بکنیم، پس تو لاین آف ریزنینگمون یه جوری از این داریم میرسیم به این یا از این داریم میرسیم به این، و یک چیزیه که خود صورت سوال داره بهمون میگه، معمولا از تعاریف و اینا به دست میاد. یه بار فرض استقرا حتما داره، اینو حواستون باشه، معمولا اینجوریه دیگه. خب حالا چی بنویسم؟ دلتا هات، دوباره دلتا هات بگید اگه به ذهنتون میرسه. این همون چیزیه که صورت سواله دیگه ها، و چی بزنه اینجوری ننه. آره این دلتا هته، دوباره دلتا هته ایکس و کیو و ایکس رو دارم. خب اینجا چی؟ اینجا ایگرگ رو دارم، ولی ایگرگ من شده ایگرگ پریم و آ، درسته؟ مساویه با دلتا هته، دلتا هته کیو و ایکس و ایگرگ پریم و آ. این دیگه خیلی روشنه، این فرض
فرضه. این اسمش رو گذاشتیم فرضیه. فرض کنیم مثلا ایگرگ مساوی ایگرگ پی ام آ. خب حالا توی خط دوم میگیم دلتا هات، دلتا هات کیو ایکس و ایگرگ پریم و آ. اینجاش دیگه میتونید بگید دیگه، بگید دیگه تعریف دلتا هات رو که میدونید. طبق تعریف دلتا هات میشه دلتای بگید یه خودت پیشتر پیشه ولی بگید. خب دلتا هات، دلتا هات فکر کنم باز. آفرین. کیو ایکس. آفرین. بعد ببندینش، بعد وای پریم. دقیقاً. بعد ببندینش، بعد ای. خیلی وان تمرکزی که شما دارید خیلی عالیه. خیلی خوب. خب. سرش می‌نویسم. این چیزش چیه؟ علتش چیه؟ علتش این تعریف دلتا هات. تعریف دلتا هات. دقیق. خب. سه حالا میان این داخلش رو جایگزین میکنیم طبق فرض استقرا. دقیقاً دقیقاً آفرین، کاملا دارید مسیر رو درست میرید. همش من احساس کنم شما شاید دیده باشید یعنی که خیلی خوب دارید دنبال میکنید. آفرین. ما کیو ایکس و اینجا چی بنویسم؟ آفرین. خودت گفتین دیگه، خودتون الان گفتین فرض استقرا. الان فرض استقرا چجوری استفاده میکنید؟ این که میشه Q X Y پریم، دلتا هت Q و X Y پریم. بذارید فکر کنم دلتا هت Q و X رو که داریم و اینو باید بگیم Y پریم و A. میخوام بگیم این مساویه با این فرض استقرار رو به بچه هم بذاری نشون بدم. شما حالا دنبال که بذاری بچه هم نشون بدم چجوری استفاده کردیم از فرض استقرار. ببینید دوستان، این قسمت در فرض استقرار میافتد به خاطر اینکه بذار این قسمت داره، به خاطر اینکه ما اینجا دیگه یه آ از رشتمون کم شده، پس در فرض استقرار میافتیم. خب یه دونه آ چون ازش کم شده، اگه از آ یه دونه از آ کم شده باشه چیکار میتونیم بکنیم؟ همینطوری که ایشون که الان میکروفونشون روشنه، ببخشید اسمتون رو من نمیدونم، گفتن ندا. بله همونطوری که خانم ندا گفتن، این ایگرگ پریمه میتونه بچسبه به ایکس بر اساس فرض استقرا. خب این مساوی میشه با چی؟ این همین این که همین بالایی است، پس اینو من میتونم بنویسم زیگما دلتا هات، زیگما دلتا هات کیو و ایکس و ایگرگ پریم. قبوله؟ اینو جابجا کردم دیگه، اینو جاش می‌نویسم خانم ندا بقیه‌شو. آلو ببند. خب و آفر این دقیقاً دقیقاً علتش چیه؟ این من نگفتم فرض استقرار. دقیقاً نه می‌خواستم مطمئن بدونید دیگه. فرض استقرار علتش فرض استقرار. خب حالا دیگه الان با تعریف دلتا هات خیلی دیگه کارم راحت میشه دیگه. توی خط چهارم میام میگم دلتا هات، دوباره دلتا هات کیو ایکس و ایگرگ پریم، اینجا دلتا باید بگیرم آره. و آ با تعریف دلتا هات چی میشه؟ این وری هست، این همینی که اینجا نوشتم، این با تعریف دلتا هات. بگید خانم ندا. بله میخوایم دلتا میخوایم دلتا رو ببین ببریم دلتا. فهمیدید؟ میشه دلتا هات کیو ایکس وای ایکس وای پریم و آ. آفرین آفرین دقیقاً ایکس وای پریم و آ که این مساوی میشه با دلتا هات کیو ایکس وای ایکس وای که این طرف تموم شد دیگه. یعنی اینم یه طرف آره دیگه. همین طرفش فقط درست است. خب اوکی شد دیگه، اثباتمون تکمیل شد بچه‌ها دیگه. اینکه اینا با هم مساویان و همش با مساوی بودن رفتیم و آخرش رسیدیم به این و این سوال خب حل شد. من یه دونه از این QED ها میذارم. خب بریم سراغ صفحه 14. این استقرار دیگه واقعا خیلی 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 ساده است. خب
من اینو میخوام، همین خانم ندا یا هر کس دیگه ای، من هیچی دیگه ننویسم و بهم بگید چجوری بنویسم این چیز و استقرار رو که دیگه مطمئن باشم که شما، مطمئن بشم که شما اینو خوب متوجه شدید. اینو همین سوالی که قرار بهتون بدیم احتمالاً یه ادیتی هم بخوره، اینو من ایمپورت بکنم، اینو شما بهم بگید چون واقعا ساده است، یعنی نسبت به اون چیزایی که تا الان حل کردیم خیلی خیلی راحت، خیلی روال حل میشه. بخونید سوالو و بعد بهم بگید بیس کیس چیه و اینداکشن استپش هم بهم بگید. بیس کیس خب میتونید بخونید، از نظر فونت و اینا کوچیک نیست، یا بزرگترش کنم؟ اوکی. بفهم بگید پایه استقرار رو میتونیم n مساوی 1 در نظر بگیریم؟ چرا 1؟ چرا همون 0 رو نمیرید که مثلا همیشه باشه؟ میشه ها. باش بذار 1 به خاطر شما، ولی من میگم که مثلا 0 هم میتونید. خب دلتا هات بیس رو معمولا میگیرن 0، ولی اینجا میشه 1 هم بگیریم. خب این چون اینجا هم نوشتم کوچکتر بزرگتر مساویه با صفره، یعنی در واقع یه جورایی شما الان مثلا صفره رو دیگه بیخیال شدید و همین یه خود چیزه، همون صفر رو بگیرید. باشه، بخاطر اینکه اینجا شما گفتم بزرگتر مساویه با صفر، درسته؟ اینو بگیرم صفر. خب این مساویه با صفر، خب اینجا چی میشه؟ اپسیلون کیو کامل بگید، کیو ایکس و اپسیلون خب مساویه با کیو ایکس. دلیل؟ با تعریف دلتا هات. تعریف دلتا هات. خب با یه خط دیگه تمام شد. حالا این داکشن استپش هم بهم بگید. فرض استقرار میشه دلتا هات کیو ایکس و آ به توان خوبه. آره. مساوی. خب. نمیخواد از این قبلی هم راحت هم یه چی ابزار بامزه، این چیزی که اینجا اثبات کردیم بهمون میده. خب اگه اینجا هم نگاه کنید از این هم میتونید استفاده کنید، همین چیز x و y رو جدا کنیم و اینا، این چیز قبلی که اثبات کردیم، این سوالی که اینجا اثبات کردیم از اونم. بله بله، میتونیم بنویسیم دلتا هات qx و a به توان n به اضافه 1 مثلا. رو n بگید، رو n به اضافه 1 باش، n به اضافه 1. آخه خب بعد فرض رو n میگیرید شما، فرض الان نمیدونم. آره اوکیه، بهم n به اضافه 1 بگید. من میگم اینو n پریم بگیریم و n رو فرض کنیم n پریم به اضافه 1 که واسه n رو داریم اثبات میکنیم، میدونید حالت مثلا شکل خوبی پیدا کنه، یا اگه میخواید همون n به اضافه 1. کدومش راحت ترید شما؟ من متوجه نشدم فرقش چیه. میخواین شما بنویسید من ادامهش رو بگم؟ خب چون n به اضافه 1 اوکی، n به اضافه 1. بقیه‌اش چی بنویسین؟ بفهم فکر کنم از رابطه بالایی میتونیم بنویسیم دلتا هات کیو ایکس و آ ان. خب و آ آفر. خب الان این دلیلش چیه؟ مسئله قبل. شما هنوز خانم ندا هستید یا عوض کس دیگه ایه؟ خیر نه. شما کسی؟ من دوخانی هستم. خانم دوخانی، خیلی عالی. خب بقیهشی خیلی خوب پیش دارید. خب حالا داخلش رو میتونیم برابر فرض استقرار دقیقا بنویسیم کیو ایکس این مساویه با دلتا هت این کیو ایکس و آ کیو
ایکس و آ. دلیل چی بنویسم؟ فرض استقرار. دقیق. خب این هست و در نهایت یه چیز کوچیکی دیگه هم داره دیگه. بله، خود فرض سوال که گفته بود دلتا حد کیو ایکس و ای همون کیو ایکسه. نه، یه کار کوچیک دیگه ای وجود داره اینجا. دلتا حد رو باید دلتا بکنید تو فرض سوال، تو نگاه کنید اینجا رو، اینو آه دلتا بود. بله بله، اینو یه جوری دلتا بکنید دیگه کارمون تمام بشه، من خوشحال بشم که درست گفتید. خب میشه دلتای کیو ایکس و ای مساوی با دلتای خوبه، بگید نترسید. کیو ایکس و ای حت نیست، درست گفتن یکی از دوستان که اومدن بالا، درست گفتن دقیقا دلتا کیو ایکس و ای. اینو ما از چی داریم؟ داله که گفتید از دلیلش هم بگید. تعریف دلتا دقیقا این فقط این صورت سؤاله، این فلش که اینجا زدم از این به این تعریف دلتا. پس اینجا میشه تعریف دلتا هت، ببخشید دلتا هت و صورت سوال. همه چی روشن هستش تو این سوال، جای ابهامی وجود نداره، همه چی اوکیه؟ خیلی بله بله. خب همه چی اوکیه که خیلی خوبه و دیگه تموم شد دیگه. اون چیزای اساسی که میخواستم بگم همینا بود. من فکر نمی کنم اینقدر طول بکشه، یه عالمه چیز میز دیگه هم نمیشه مثلا بگم. کاش که اولش خیلی چیزای ساده رو نمیگفتم، مثلا چیزای مثلا یه خود متوسطی هم بود که اونا رو من اسکیپ کردم، ترسیدم نرسم، یهو دیدم خیلی تایم گذشت. و حالا اشکال نداره، بازم جلسات بعدی هم هستش. من جلسات فرد رو هستم، جلسات زوج آقای طاهری جم هستن تو گروه دوم. یه بار دیگه من میگم مرسی، ممنونم، لطف دارید. و من اگه یه موقع سوالی از این جلسه داشتید یا یه جایی ممکنه من اشتباه بکنم، مثلا خواستید با هم در ارتباط باشین، من امید یعقوبی هستم و این گروه دو بود، حل تمرین گروه دو بود این جلسه اول. جلسه بعدی و جلسات زوج رو آقای طاهری جم هستن، جلسات فرد رو من هستم. و این چیزایی که اینجا نوشتم و به شکل پی دی اف براتون میفرستم. من سعی کردم فیلم بگیرم، اگه فیلم اوکی بودم براتون میفرستم و امیدوارم که تمرین هایی که به زودی براتون ریلیز میشه رو خوب انجام بدید. پیشنهاد من اینه که من مثلا یه چیزا نرسیدم بگم، ولی تو تمرین تکمیلی براتون گذاشتم، اونا رو همه رو حل بکنید. یه سریش که اینجا حل کردیم، بقیه‌اش هم حل بکنید، جای سوال داشتید بپرسید از من. و یه جوری باشه که فقط به تمرین تحویلی ها نچسبین، تمرین های تکمیلی هم که در کنارش هستن بهش حتما توجه بکنید بچه ها. و امیدوارم که شب خوبی داشته باشید. خواهش میکنم. مرسی، شما هم خسته نباشید. بفهم سوال دارید. خیلی ممنون، خسته نباشید. من اتفاقا در مورد قسمت اول کلاس که گفتید ای کاش نمیگفتین، به شخصه برای من مفید و خوب بود. حالا مرسی. باشه، من یه خود میدونید احساس کردم شاید اونا خیلی ابتدایی باشه یا تو کلاس گفته شده مثلا، واسه همین یه خود دودل بودم خودم اول اینا رو بگم یا نه، ولی خب این که مفید بود نشون میده خیلی خوب بود و اینا خیلی عالی، خوشحالم کردید. مرسی مرسی، ممنون. خیلی ممنون از شما، خسته نباشید، خدا نگهدار. خواهش میکنم، شما هم خسته نباشید که این همه مدت تحمل کردید و شب خوبی داشته باشید همگی. کلاس دیگه اینجا پایان میرسه، شبتون خوش، خدافظ شما.